باز سلام به شما، امیدوارم اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید، اوقاتی بهتر در انتظارتون باشه. امروز جمعه هست، 30 ماه اکتبر سال 2020 میلادی و برابر است با 9 آبان 1399 هجری شمسی. بله 4 آبان گذشت، تولد شاه مبارکش باشه. 7 آبان گذشت، تولد کوروش مبارکش باشه. امروز 9 آبان، تولد این آقا رضای کودک سفید مو هم مبارکش باشه. امیدواریم که بزرگ بشه یه روزی و به کارهاش، به وظیفش به اصطلاح عمل کنه. ممکن شما بگید سوربی، شما که همیشه میگید کسی وظیفه نداره، این خانواده پول گرفتن و باید برای پولی که گرفتن وظیفهشون رو انجام بدن. این آقا سوگند یاد کرده، وقتی که 20 سال 21 سالش بوده در مصر سوگند یاد کرده و باید برای اون سوگندی که یاد کرده او که من این کار خواهم انجام میدم کار انجام بده. ولی مهم نیست. 7 اکتبر گذشت، آقای نیساری و دیگر دوستان نوشته بودن راه رو میبندیم، این کار رو میکنیم، اون کار رو میکنیم. حتی ایشون گفته بود که ایران بانان این روز کوروش رو شروع کردن. گذشت آقا، چه کردید؟ اونام راه رو بس، گذشت رفت، حالا ببینیم بعدن چه میشه. ولی خبر خوب اینه که امروز با آقای امیر حسین لادن خواهیم بود ساعت 3:30 و ایشون یه مقاله‌ای نوشته در دنباله مقاله هفته پیش که نوشته بودن و حمله و به اصطلاح توهین و تهدیدهایی که این سلطنت طلبا یا به قولی شاه الله یا به ایشون کرده بودن، به نظرم بحث جالبی خواهد بود و ما یاد بگیریم. مخصوصا دیدم یکی از دوستان من که هند بود و از هند رفته ایران و الانم در به اصطلاح به دنبال این هست که از اونجا بلند بشه بیاد سوئد درس بده و اینها، به آقای فیروز نادری یا نادر فیروزی، فیروز نادری که همشهریمون هم هست، این پروفسور و توی ناسا بوده و اینها، حمله کرده بود که چرا ایشون به جو بایدن رأی داده. اصلا آدم به خودش یعنی فکر که میکنیم این چقدر متاسفم. دیدم اتفاقا آقای محبی هم همین کار زشت رو انجام داده بودن. دو سه روز پیش با آقای محبی صحبت کردم، گفتم آقای محبی شما وقتی این خبرها رو که مطمئن نیستید پخش میکنید، بعد تبدیل به چوپان دروغگو میشید. با ناباوری دیدم که ایشون میگه که بله میدونم، ولی خب بهتر ما هر چی میتونیم ضربه بزنیم به آخوندا. گفتم آقا این ضربه، میگن که صدا کمه، بذارید ببینم صدا میشه ببرم بالا. ما دیگه والا عاجز شدیم. باور کنید من قبل از چیز این صدا رو چک کردم، این میکروفون رو، اینم پراپرتی لیور، نمیدونم رو 100 بود، رفته رو 0 الان. این میکروفون هم از ما میترسه مثل شاه الله، تا ما رو میبینه قالب تویی میکنه و در میره. الان چی؟ الان اینجا نشون میده 100. واقعا تو هیچ استدیوی رو 100 نمیذارن، بین 75 تا 85 میذارن که حتی اونم بالاش میاد رو زرد، ولی ما گذاشتیم حالا بریم تو قرمز. درصد ممنونم ری دایان، ری دایان خب نداره. بگو عزیزم ببینم شما صدامون خوب شد یا اگه بده بریم دنبال کار کاسبی و شما را هم اذیت نکنیم. If you negate me from now، نمیخونیم، میگه از اینجا نرو. میگم چشم، نمیرم. میگه اگه از اینجا رفتی قطع میشی. بله خیلی ممنون سعید عزیز، کارگردان فنی ما، کارگردان فلور، یعنی فلور دیرکتور، خیلی کارش مهمه. کسی که اون موقع اجرا روی صحنه هست و قشنگ باید وارد باشه ببینید. اصلا ممنون، متشکرم. خانم بهیه جیلانی هم میگن الان درست شد. باور کنید من برنامه قبلی که با آقای رزاقی بودم این میکروفون رو 100 بوده. بعد میکروفون ما دکمه داره که میتونیم خاموشش کنیم روشنش کنیم. من از ترس این که عوض نشه اون رو هم خاموش روشن نکردم، ولی باز تا برنامه شروع شده رفته رو 0، نمیدونم چرا. هفته پیش وقتی من درباره یکی از دوستان به نام آقا رضا از کانادا صحبت کردم که ایشون لطف کرده بود پولی فرستاده بود به وسیله اون ایمانی و اینها که توی کانادا خیلی رایجه،
بعد گفتم که با زحمت کشیدن به من زنگ زدن گفتن که این نرسیده و من پس گرفتم، چه کار کنیم؟ گفتیم با ریا بفرسین، RIA یا وسترن یونیون. این های بند خدا زحمت کشیده بود رفته بود، خب خیلی لطف میکنن، کانوینینت نیست دیگه، از تو خونه و از تو تلفنشون نمیتونن انجام بدن. و وقتی من گفتم رسید و دریافت شد، آقای مانی برای من نوشته بود منظورتون منم. من متوجه نشدم تا امروز صبح، باورتون میشه امروز صبح گفتم آقای مانی، حتما چون ایشونم لطف کرده بود، تلویزیون مردم رو حمایت کرده بود و نرسیده بود. و بعد گفت با پیپل یاد گرفتم یا از دوستم کمک میگیرم و اینها، و ما هنوز چیزی دریافت نکردیم، شاید ایشون بود. نه باور کنید من منظوری ندارم، اصلا من زوری ندارم که منظوری داشته باشم. ما اینجا میایم از دوستان خواهش میکنیم که حمایت کنن. بارها بهتون گفتم این نیست که من احتیاج داشته باشم، من اگر چیزی هم این برون ورگیر میاد سعی میکنم بدم به این بچه هایی که مال هاسپیتال فرفکس اینجا هستن یا مال سنت جود هستن، اینا هم لطف میکنن برای ما کاغذ یادداشت میفرستن. چی میفرستن؟ البته این مارکتینگ، این یادت میاد، شما شماره تلفن که مینویسی میدی به آقای مانی میدی به سعید، این بالا نشته سنت جود، هم خودت یادت میاد دوباره کمک کنی. میدونید که میگن تا نگریت طفل کی نوشد لبن، اینجا میگن چرخی که قیچ قیچ میکنه گریسش میزنن. میدونی؟ یعنی حتی مادر یادش میره به بچه‌ش شیر بده. حالا من و شما یادمون میره به اینو اون خیریه و اینها کمک کنیم و میبینید هی برام میفرستن $50 $10 $20، هی ما برای اونها میفرستیم، اونها برای ما اینا رو میفرستن که از اونها ممنونیم. نه من روک و راست میام میگم حمایت کنین، دلیلش اینه که میخوام مردم خودمون رو از مفتخور بودن دور کنم. من برعکس آخوند خمینی که به مردم گفت که همه چی رو بهتون مفت و مجانی میدیم، من میگم که سعی کنید هیچ چیزی رو مفت قبول نکنید، چون پشتش یه ماجرایی که شما نمیدونید در قبال این مفت بودن چه بهای سنگینی باید پرداخت کنید. چون خانم دکتر جیلانی لطف کردن از پاریس به اصطلاح بیننده برنامه ما هستن، اجازه بدین که هم به پاریسیا و هم به اونایی که مال نیس هستن و هم به مردم فرانسه و هم به مردم جهان، انسانهای جهان تسلیت بگیم. واقعا این کشت و کشتار و تروری که اونجا انجام شد، و امیدوار باشیم یه روزی آدمها بتونن درست زندگی کنن. این درست زندگی کردن اینه که اون مسلمونی که بلند شده از کشور خودش به دلیل ناراضی بودن اومده یک کشور دیگه و حالا میخواد اونجا رو درست مثل کشور خودش عوض کنه، مثل ما که بلند میشیم از دیزی و نمیدونم چلو کباب و اینها در میریم میایم اینجا به عشق همبرگر مکدونالد. یادم آقای بختیاری همیشه تو آلمان میگه آقا حالا برو آمریکا برگر کینگ ببین چیه، اگه اومدید دوستان مکدونالد ول کنید برید برگر کینگ. البته کالیفرنیا که بودم یه چیزی بود این ان اوت، اون همبرگرش خیلی بهتر از اینا بود. بگذریم، این مسلمونا صدای اروپایی ها رو هم در آوردن، بهشون میگن اگه ناراضی هستید خب برگردید برید، اگر هم راضی هستید که احمقا بگید که خب اینجا بهتره میریم کشورمون رو مثل اینجا میکنیم. ولی گفت همه چیز خوبه، ولی همین سعید میگه هر کی هر چی میگه تا موقعی که میگه اما ولی اون قبلی ها رو بریز تو سطل آشغال، منظورش این از الانه. ببینید من هفته پیشم به شما گفتم که اون معلم تاریخ که میاد با شرایط فرانسه، دوستان فرانسه شاید باور نکنید یک نفر از هر 10 نفر مسلمونه، خیلی ها 10% مسلمونه، حالا از تونس اومده، از مراکش اومده، از سوریه اومده، ما کاری نداریم، یک نفر از هر 10 نفر مسلمونه. و اینا تا دلت بخواد بچه درست میکنن، به زودی لابد این عدد از یک، یعنی از 10% هم میره بالاتر. من تعجب کردم که اون معلم همچین کاری کرد. اومدم گفتم، قبلشم توی فیسبوک داشتم با دوستان کلکل میکردم، حتی بهتون گفتم که آقای فلاح گفت نه من همچین کاری میکنم. گفتم خب شما شجاع هستین، من ترسو هستم، بنده همچین کاری نمیکنم، چون میخوام درس که تموم شد برگردم خونه بمانه. بعد ماکرون اومد یه چیزی گفت، من تا شنیدم گفتم این اشتباه گفت. اینی که اوباما رو چند سال مجبور کردن بگه مسلمونا و نگفت، چون آدم با تجربه‌ای بود، آدم
میدونید آدم باید از عقلش استفاده کنه. میدونست اگه اینو بگه هر مسلمونی تندرو میره یه کاری انجام میده، میگه اینا توهین کردن. ولی ماکرون اشتباه گفت جملهشو، به جایی که بگه تندروهای مسلمون، مسلمونای افراطی، گفت مسلمونا. و دیدید که دیروز باز 3 نفر 4 نفر دیگه توی شهر نیز، همون شهری که من تا رفتم، شهر بسیار قشنگ و کوچیکی شمال جنوب فرانسه از نزدیک ایتالیا، و اگه یادتون باشه 2 سال پیش یه کامیونی راه افتاد 82 نفر اونجا کشت، اون خیابون اصلیش که روبرو آب و دریا هست و اینها. در صورت خود این آقای ماکرون، ایمانوئل ماکرون، به ترامپ گفته بود که تو اشتباه کردی که همه این مسلمونا رو به اصطلاح اینجوری بهشون حمله میکنی و اینها. و دیدید که اشتباه ترامپ هم این بود، مثلا به قاسم سلیمانی حمله کرد، بعد اونا زدن بیش از 100 تا سرباز آمریکایی. وقتی میگیم سرباز، حالا گروبان هم توشه، افسر هم توشه، اینا چیز مغزی پیدا کردن، اشکالات مغزی. ولی ترامپ چون آدم دروغگویه، آدم کثیفی، آدم پلیدیه، صداش در نیومد و گفت نه اصلا اینا زورشون به ما نمیرسه. بماند. نظر شما چیه دوستان؟ روی فیسبوک میتونید بنویسید که شما با کاری که اون معلمه کرد موافقید؟ من نیستم. با حرفی که آقای ماکرون زد موافقید؟ من نیستم. با این کارهایی که این مسلمانای تون رو میکنن موافقید؟ نه من نیستم. شما هم نیستید. اتفاقا چون نیستیم و میدونیم اینا چه کله خرایین، باید مواظب باشیم. من یادمه سال آخر هنرستان بودیم، یعنی کلاس 12 میشد اون موقع، یه دوستی من داشتم، آقای غلامرضا عبداللهی. این خیلی آدم فقیری بود ولی آدم به اصطلاح محترمی بود، کار میکرد و اینها، و پدرش رو چون از دست داده بود، نون بیار خونهشون این بود. و از همون جوونی هم نامزد داشت، حالا یا فامیلشون بود یا همسایه‌شون بود و اینها. و یه دفعه اومد گفت بیا یه چیزی خنده‌دار برات بگم. تعریف کرد که دیروز با نامزدش رفته، کت شلوار نوش هم پوشیده، رفتن دم سینما آریانا تا معطل شدن که وقت سینما بشه. راه می رفتن یه آدم کنار خیابون، گدا، مریض یا معتاد، الکلی، بله اینا رو هم داشتیم زمانشا، آمده و در جیب اینو واز کرده، توف انداخته تو جیبش و می خندید این غلامرضا عبداللهی. گفتم چرا میخندی؟ تو الان گفتی من عصبانی شدم. خب تو چی کار کردی؟ گو هیچی، قشنگ در جیبم اینجوری کردم که یادم نره دست بکنم داخلش. راه افتادیم رفتیم، فردا میدم خوشرویی بشورنش، بهشونم میگم که اینجا مثلا توف انداختن، بیشتر تمیزش کنی. گفتم ای هیچ کاری نکردی؟ از من پرسید اگه تو بودی، کت شلوار جدید تو پوشیده بودی، با نامزدت رفته بودی، حالا یه شامی خوردی یا هرچی، یه ساندویج پیتزا شاپی بود اونجا هرچی، و بلیت سینما هم تو جیبت بود، چی کار میکردی؟ میمدی با یه آدم مست هیچی ندار دعوا میکردی که پیرنت هم پاره کنه، کتت هم از بر در بیاره، یا میرفتی راحت سینما میگفتی این اتفاقی که افتاده من به این وسیله ازش میگذرم و میرم عبور میکنم؟ در صورت فرانسه من نمیدونم میخواد چی کار کنه. یا دیدم که یکی از اونایی که کشته شده خادم کلیسا بوده، اینجا فکر کنم بهشون واردن هم میگن، همون چیزی که تو دادگاه و اینا هم دارن. و شهردار نیز دیروز وقتی صحبت میکرد میگفت که بله خادم کلیسا رم زده، که خود این معلومه دیگه یعنی چی. گفتم یعنی چی؟ این مردی که اومده اونجا، جوان تونسی، هر کسی دم دستش بود میزد. اگه یه مسلمونی هم اومده بود اونجا دنبال دوست مسیحیش، اونم میزد. یعنی اینکه اینا هم خیلی مزخرف میگن. اون وقت برید دوستان توی گوگل بزنید، نگاه کنید، پیدا کنید، ببینید جنایاتی که همین فرانسوی‌ها تو کشورهای دیگه انجام دادن. ما نمیخوایم بگیم این کاری که این احمق تندرو کرده توجیهی داره، ولی اینا هم تو کشورهای دیگه. آها، نخست وزیر سابق اگه اشتباه نکنم مال مالزی دیروز گفته بود که کاری که فرانسوی‌ها با مسلمونا کردن، مسلمونا حق دارن میلیون‌ها نفر فرانسوی رو، که من گفتم ای داد بیداد این دیگه کیه؟ دوباره برگردوندم عقب تلویزیون نگاه کردم، میگه این
نخست وزیر سابق یا یکی از مسئولین سابق بوده. خب یا صدای من رو ندارید یا حوصله نوشتن ندارید. بذارید من ببینم پیدا کنم اینجا. الان درست شد، volume's perfect، ولی اون سوالی که کردم چیزی ننوشتن. ما هم عادت کردیم تنبل بشیم و تنبل شدیم یعنی. بله، میگه به غریبه زدم از رفیق خوردم. این آقای اکبری یه خالی، یه نفر کوفته. و دوستان یک پروگرامی هست به نام مستند ایران، ایران داکیومنتری. این به غریبه زدم از رفیق خوردم، حافظم گفته بوده که هرچی میکشم از خودیان غریبه نمیتونه به من ضربه بزنه، چون آدم حواسش به غریبه هست، اصلا با غریبه ها آدم نزدیک نمیشه که بخواد ضربه بخوره اینها. در هر صورت برگردیم به این ماجرای فرانسه، کشورهای دیگه تندروا الان فرانسه رو کشورهای اسلامی به خاطر اینکه مردم رو ساکت کنن و راضی نگه دارن تحریمش کردن و خود ماکرون هم گفت که نه لطفا تحریم نکنید و اینا. ببینیم چی پیش میاد. دیروز یکی از دوستان برای من یک به اصطلاح این برنامه های دکتر هولاکویی بیشتر پر جوک و طنز و حقیقت و داستان و اینها هست تا برنامه جذاب بشه و مردم بشینن گوش بدن. یعنی ایشون واقعا یه شومن توانایی هست و داشت تعریف میکرد آقای دکتر هولاکویی که یه نفر یه اسبی فروخ 100 تومن یا 100 دلار رفتن و فضولی مردم، مردم رفتن بهش گفتن آقا این اسبی که خریدی شل بوده، این که 100 تومن نمیارزه. گفت ناراحت نباشید، یه میخ تو پاش بوده، من این میخو در میارم این خوب میشه. همین مردم فضول رفتن. بله، میگه که کار معلم شاید مصداق کودک آزاری باشه. آفرین. خیلی از پدر و مادرای شاگردای اون معلم اول شکایت کردن که آقا سر کلاس تاریخ اینو نباید شما بیای نشون بدی. حالا من بعد برمیگردم راجع به آقای خوششانس بهتون میگم. یه معلم داشت آقای خوششانس، خیلی آدم خوبی بود و این موقعی که ما تو هنرستان بودیم این یک بورسی بهش خورد، اومد یه 6 ماهی یه سالی آمریکا و برگشت و اون موقع برای ما تعریف میکرد که این راز بقا. میبینی این فیلم اصلیش شیره میپره آهورم پاره میکنه میخوره، ولی به من و شما پاره شدن آهو و خوردنشون اینا رو نشون نمیدن، چون یه عمل وحشیانه هست و آدم چندشش میشه که الان این روزا نشون میده. آدم ها که همدیگر رو میزنن و سر همدیگر رو میبارن نشون میده ماها وحشی تر شدیم. بله، پدر و مادرای دانش آموزا اعتراض کردن که این معلم چرا این چیزا رو به اصطلاح اونجا نشون داده. من کل دوست و همکار شخصیت محترم دارم، شما از فیسبوک من بیرون هستی، در ضمن من هیچ دلتنگی، من نمیدونم این یه خانمی به نام مهین ویسه بهبهانی، نمیدونم هی هر روز می‌نویسه من از فیسبوک شما بیرونم، اون از فیسبوک من داخله، اینا هنوز بلد نیستن استفاده کنن ولی چیز میکنن. خلاصه آقای خوششانس گفتم، این آقای محمدی درست میگه، به نظر من اون معلم تاریخ اشتباه کرد، میتونست بگه که بله آزادی اینه اینه، ولی بشر هنوز به جایی نرسیده که بتونه آزادی بیان رو به اصطلاح ازش درست استفاده کنه و باید مواظب باشیم. الان تو آمریکا شما اگه نگاه کنی رفتار مردا با زنا سر محیط، تو محیط کار و اینا خیلی دست به عصا را میرن، یه وقت یه چیزی نگم، یه وقت یه کاری نکنم که این خانومه این آقای تنها نباشم توی اتاقی که بعد بره بگه اینجوری گفت اونجوری گفت، حتما یه نفر شاهد باشه. یعنی حقیقتا زندگی و شرایط سختی داریم. برگردیم به اسب 100 تومانی. طرف فروخ اسب 100 تومن، رفتن به خریدار گفتن آقا این شله، چرا خریدی 100 تومن، نمیارزه. گفت نه بابا میخ تو پاش بود، من میخو در بیارم این اسب 300 تومن هم میارزه. رفتن به فروشنده گفتن که آقا اینه چرا فروختی، این یه میخ تو پاش بود شل نبود که. گفت شما نگران نباشید، دست از فضولی بردارید، من خودم این میخو
گذاشتن تو پای این که این فکر کنه این میخه و شل نیست. اومدن به اون خریدار، ببین ملت فضول که ول نمیکنن، اومدن به اون خریدار گفتن که آقا این میخو خودش گذاشته که تو فکر کنی میخه ولی این حقیقتا شله. گو آقا دست از سر من وردارین، ول کنین، اصلا من پولی که به این دادم پول قلابی بوده، خودم امروز صبح چاپش کردم. حالا ما هفته یکی یا دو تا فیلم میای معرفی میکنیم، میگیم آقا ما این فیلم ها رو دیدیم، اگه خواستین برید نگاه کنید. هفته قبل دو تا فیلم گفتیم ولی هیچ کس تا امروز نظری ننوشته بود، پیامی نگذاشته بود، به همین خاطر ما راجع بهش صحبت نمی کنیم. ولی دو تا فیلم دیدم که اگه خواستید برید نگاه کنید بنویسید. یکیش لاتاری که البته به فارسی نوشته بود لاتاری، یکیش لاتاری به فارسی اگه بنویسید لاتاری میاد، با انگلیسی هم نوشته بود لاتاری، لاتاری اینجوری نوشته بود. بعد یکی دیگرش کار کثیف. این دوتا فیلم هم به نظر من ارزش تماشا کردن و اینها رو داشت، نشون میده که جوانای ایرانی چجور امیدشون رو نه جوانا، همه ایرانی ها، حتی افراد مسن و اینها بسته بودن به این لاتاری و اینها و این شارلاتان ترامپ این رو هم از بین برد برای ایرانی ها و چجوری این لاتاری باعث به اصطلاح بدبختی خیلی از خانواده ها شده. خود ما ها که اینجا هستیم شاهدیم، زن و مرده اومدن خونه ای داشتن، زندگی داشتن، اینها بعد اینجا جدا میشن از هم. و اون فیلم دیگه هم کار کثیف هست که نشون میده یه نفر که از بیکاری مجبور میشه دست به چه کارهایی بزنه. تعریف نمی کنم تا شما برید خودتون ببینید. و اما درباره این لاتاری و ایرانی ها چجوری پولاشونو به خطر میندازن، خودشونو به خطر میندازن، متاسفانه باز از فرانسه یکی از این قایقای بادی که قرار 8-9 نفر روش سوار باشن، اینا معمولا 20-30 نفر سوار میکنن، بعد از کانال مانش میخواستن بیان به انگلستان. حالا من نمیدونم کسی که رسیده به فرانسه اونم تو 3 ماه چه اجباری داره، چه عجله‌ای داره که فوری نفری 8000 یورو بده خودشو، زنشو، 3 تا فرزندشو سوار یه قایق کنه که هم اتاقیش یا هم اردوگاهیش گریه میکرد و میگفت من به این گفتم آقا سوار قایق بادی نشو، اقلا برو با یه کشتی برو. و شما وقتی میرید توی مملکت 3 ماه سبک، خود بنده شیراز و زاهدان و اینها رو میرفتم میمدم، خیلی ها رو میدیدم میشناختم که از مرز میرن میان، ولی هرگز حاضر نمیشدم با این قاچاقچی ها و این چیزا. از راه قانونی، از راه درست آدم عمل میکنه، تو نوبت وای میسته. 22 ماه بنده در آلمان وایسادم تا ویزا گرفتم بیام آمریکا. و این بنده خدا فامیلش هم آقای ایران یار یا ایران نژاد بوده، خودش، همسرش 35 ساله، بچه 9 ساله، بچه 6 ساله، اینا 4 تا جنازه پیدا شده، یه جنازه بچه 15 ماهه یا 19 ماهه پیدا نشده. میگن که من مدتی نتوانستم در برنامه شما شرکت داشته باشم چون برنامه شما در یوتیوب بود. بله، ما 4 هفته فیسبوک برای که یه ویدیوی گذاشته بودیم، نه ما ساخته بودیم نه چیزی، از یهودی ها و ایراد میگرفت که آقا این یهودی ها حالا گور پدر هیتلر، ولی اینها هم به دنیا ظلم کردن. اصلا از خودتون سوال کنید، کاری به فلسطین و کاری به جنگ اول و جنگ دوم نداریم، اینا چرا همه جای دنیا بودن؟ وقتی که یهودی ها دینشون رو با ملیتشون اشتباه میکنن، قاطی میکنن، هر جا دلشون میخواد میگن این اسرائیل به اصطلاح مملکت ما، هر جا دلشون میخواد میگن این یهودیت دین ما هست و اینها، چرا تو تمام دنیا بودن مخصوصا تو اروپا؟ و تو اروپا چی کار کرده بودن که هیتلر اینقدر از اینها دلخون شده بود و اون کاری رو کرد که هنوز تا هنوز مردم دنیا دارن غرامت میدن به این یهودی ها، ول نمی کنن. هر روز تو دادگاه، هر روز این ور اون ور، طلاهای این بانک رو می گیرن، پول اون رو می گیرن و الی آخر. بله، خیلی ممنون آقای معبودی. من یه دوستی داشتم که بعدم با هم اینجا کار می کردیم، آقای جعفر محبودی بودم. وقتی من اسم شما رو دیدم فکر کردم اون هستی، البته فامیلی اون محبودی کمره‌ای بود، اهل کمره استان فارس. در اصل خیلی خوشحالم که شما اینجا هستید، خانم شیدا شیرازی اینجا هست و آقای منوچهر معبودی. حالا که شما اینجا هستید، چون در قسمت
عمومی نوشته بودید که من مایلم چند دقیقه با شما صحبت کنم. ببین آقای معبودی، من حدود 20,000 نفر توی ایمیل و توی فیسبوک و توی صفحه خودم و توی اینها دارم این دوستان رو، و اگر با هر کدومشون بخوام 2 دقیقه 3 دقیقه در مورد یه چیزی که من صحبت کردم ایشون بخواد حرف بزنه، اصلا ضرب کنید 20,000 ضرب در 2 دقیقه میشه 40,000 دقیقه، تقسیمش کنید بر 60 ببینید میشه چند ساعت. ولی اگه یه دوستی یه زنگی بزنه، پیامی بذاره، یه چیزی بگه که به نظر من بگه اه نگاه کن من اینو دقت نکرده بودم، ایشون درست میگه، یا بابا این خیلی اشتباهه، من پخش کنم مردم بفهمن همچین نظرات اشتباهی هم هست، اونو پخش میکنم. متاسفانه ماها همه تنبل شدیم، این تلفن و کامپیوتر و اینا همش اومد تو دستمون، میخوام هر چیزی رو میخوایم همون موقع میخوایم. یه کارگری ما داشتیم به شوخی میگم من هر چی رو امروز میخوام دیروز میخواستم، دیروز تا حالا یادم نبوده، حالا به شما میگم، ولی من اینو دیروز میخواستم و اصلا نمیتونم معطل بشم. هیچ کی دیگه نمیخواد زنگ بزنه، پرکس پیام بذاره. آقای خسرو بهرامی لطف کرده بود 2-3 تا مساج گذاشته بود، یکی از پیاماش این بود که ما مواظب باشیم پروازهای بین المللی میان ویرجینیا و مریلند و اینها، و خودشون بلافاصله گفت بودن البته اینا که میان 14 روز باید در قرنطینه باشن که این فکر خوبیه، فکر نمی کنم انجام بدن، ولی کلن مواظب بودن به نظر من کار خوبیه. و خیلی ممنونم ایشون، اولا لحن پیام و صحبت کردنش خیلی آروم بود به نسبت دفعه قبل که عصبی پرخاشگر بود و من اصلا پیغام رو پخش نکردم. ولی یه چیزی برای من جالب بود، بیش از 20 نفر گفتن آقای سوربی اگه پیام ایشون رو پخش نکردی اگه ممکنه برای ما بفرست. برایشون فرستادم و خیلی هاشون حرفای بد زده بودن، یه چندشون هم گفتن نه آقای خسرو بهرامی دل پاکی داره و منظوری نداره. در هر صورت نه فقط توی این ایام کرونا، که من دیگه بعد از کرونا هم حاضر نیستم به اصطلاح با کسی در استودیو، ما استودیویی نداریم، یه اتاق خیلی کوچولو، باور کنید اینجوری میکنم دستم میرسه به در، اینجوری هم میکنم دستم میرسه به دیوار. خود آقای بهرامی آمدن اینجا دیدن، اگرم 2 نفر اینجوری دست بدیم به هم اصلا از این دیوار به اون دیوار حتی به صورت اوریب یا دیاگنال به صورت وترم وصل میشه. خیلی کوچولو نقلی و در خدمتتون هستیم با این امکانات، این روزا امکانات اسکایپ، فیسبوک، زوم، اینا این به اصطلاح نگرانی رو برطرف کرد که من شما میتونید از هر نقطه دنیا، من ساعت قبل با آقای محمد رزاقی از پاریس داشتم صحبت میکردم، بارها با خانم جیلانی از پاریس صحبت کردیم، با دوستان دیگه از آلبانی و جاهای مختلف صحبت کردیم و الی آخر. ولی شما حق داری بگی من اینجوری دوست ندارم، اون نظر شماست، ما هم حق داریم بگیم که ما هم اینجوری دوست نداریم. و اما گفتم اتون امروز 9 آبانه، خب 9 آبانم میاد تو میره، آقای رضا پهلوی هم یه سال پیرتر میشه. راستی این پیمان نوینیشون چی شد؟ کجا رفت؟ چی کار کرد؟ اینم ماجرای حسن روحانیه، اونجا نشسته مردک میگه ما 2 دست داریم، با یه دستمون داریم با تحریم ها میجنگیم، با یه دستمون داریم با کرونا میجنگیم، دیگه دستی هم نمونده که بزنه تو سر خودش و بگه خاک بر سر، بگو نمیتونم، برو آقا یکی یه اومد اگه تونست نتونست نمیدونم. والا در ایران چه میگذره دوستان؟ دلار رفت بالا بعد یکم اومد پایین، صداش هیچکی در نیورد، روغن مایه چیز میکنن اینایی که قایم میکنن چی میگن بهشون، احتکار میکنن، بعد میره بالا، بعد که قیمت میره بالا تو بازار پیدا میشه. بعد از روغن دیگه چی بود؟ نون، صفای طولانی ناگفته نماند. ما از قدیم تو ایران صف نون داشتیم، دلیلش هم اینه که ما ایرانی ها دوست داریم نون و تازه و گرم از تنور بیاد، خیلی هم ضرر داره. شما نون گرم وقتی میذاری تو دهنت گاز کربونیک توی اون هست، و به خاطر همین بود میگفتن صبر کن یه کمی هوا بخوره، و ولی دیگه عادته. شما نظرتون چیه؟ اوضاع و احوال ایران به کجا میرسه؟ 3-4 روز دیگه اینجا انتخاباته، 3 شنبه انتخابات انجام میشه، ولی از حالا همه میدونن که این انتخابات به دلیل اینکه یه طرفش این ترامپ شارلاتانه و الان
بو برده از این نظرخواهی ها که وضع خوبی نداره، از همین الان داره میگه این انتخابات. میدونی دفعه قبل هم همین گفت اگه من برنده نشم انتخابات تقلب بوده توش. یعنی این بچه های لوسی که بازی میکنن میگه اگه من برنده نشم بازی رو میزنم با هم. ایشون همینه. و روی فیسبوک من برید یه ویدیوی هست از بیل مار، این ازی که میگم یعنی فرام، توسط بیل مار و اولین سالی که این رئیس جمهور شده بود، یعنی سال 2000 و به نظر آدم میاد 100 سال گذشته، سال 2017، چون درست 2016 انتخابات بود ولی ژانویه 2017 این آمد توی کاخ سفید و کاخ سفید رو به سیاهی کشید و تباهی کشید. و اولین کریسمس سال 2017 که اینو زنش اومدن گفته حالا دیگه میتونی بگی مری کریسمس، انگار هیچ وقت تا موقع نمیگفته. و برید ببینید بیل مار چی میگه. بیل مار میگه که آقای ترامپ، بذار ما از خودت بپرسیم، تو ترامپ قبلی هستی یا ترامپ فعلی هستی؟ خیلی ها ترامپ رو براتون مقایسه میکنه که این قبلا چی میگفته حالا چی میگه، قبلا چی کار میکرده حالا چه کار میکنه. ترامپ در طی سالهایی که من اینجا بودم و از دور و نزدیک میشنیدم هیچ چیزی به غیر از شارلاتانیزم در وجودش نبوده، هیچ چیزی به غیر از پلیدی کثافت در خانوادهش نبوده. و بارها دیدید حتی این یه چتر به اصطلاح چتر رو از پسرش، از زن خودش دریغ میکنه برای که موهاش. بذارید من به این آقای ارشاد، من روی ایر هستم، روی برنامه زنده، میخوای صحبتی کنید یا بعدا با اتون تماس بگیرم؟ جانم باشه، برنامه که تموم شد به شما زنگ میزنم. خیلی ممنون، دل به دل را داره. من امروز فکر این بودم که آقای ارشاد ازش خبری نشد. خیلی ممنون، برای برنامه 302 رو نگاه کردم روی فیسبوکتون. مرسی عزیزم، خدا نگهدار. دوستان عزیز، آقای حسن ارشاد از ایران تماس گرفتن به وسیله. ببین آقای خسرو، برای من و شما که 4 ساعت فاصله داریم، از اینجا تا ایران چند هزار مایل؟ 5000 مایل مسکی، نه 6000 مایل، هزاران کیلومتر. و ایشون تماس گرفته و اینها. میدونید که چند هفته است برنامه هاشون رو، حالا به خاطر ماه محرم و سفر و اینها، بعدم به خاطر دوستانی که حمایت میکردن، خب این وضعیت کرونا یه مقداری اوضاع بیزینس ها، وضع مالی مردم، وضع جیب مردم رو ریخته به هم. یه حالتی هست تو حالت اقتصاد، وقتی شما خوب پول در میاری بیشتر از پولی که در میاری خرج میکنی. وقتی که نگران میشی حتی اندازه پولی هم که در میاری خرج نمیکنی، هی نگه میداری برای بعدن. تو ایران هم ما همیشه نگران فردا بودیم، به همین خاطر ما یه مقدار سیو میکنیم برای فردا، وضعیت بهتری داریم نسبت به دیگران، ولی همیشه نگرانیم. یعنی شما اگه نگاه کنی میبینی شما 100 دلار تو جیبته ولی بازم نگرانی، ولی اون آمریکایی که بغل دستته 10 دلار تو جیبشه ولی اون میخواد آبجو بخوره، همبرگر بخوره، سینما هم بره. یعنی اون خوشه با 10 دلار، من و شما نگرانیم با 100 دلار. عجب بدبختی گرفتاریم. خب و این نوشتم روم وان مسنجر فیسبوک، خیلی ها برای خودم یادداشت نوشتم. اون ماجرایی بود، میگن مولانا نصرالدین انقدر بدخط مینوشت، بعد رفت یه مدت دم پستخونه کار میکرد، نامه مینوشت. طرف گفت آقا این نامه ای که تو مینویسی کسی نمیتونه بخونه. گفت خب چه بهتر، دو تا پول میسازم، یکی الان مینویسم برای این که سواد نداره، یکی وقتی میرسه دست خانوادهش اونا میگن بیا آقا بخون برای ما چی نوشتی. حالا من خودم اینجا نوشتم مسنجر فیسبوک روم وان، نمیتونم پیداش کنم ببینم چیه، ولی اگه یادم اومد بهتون میگم. سیاستمداران روده راست تو شکمشون نیست و میتوانن بلبل را رنگ کنن و به جای قناری بفروشن. کاملا شما درست میگی، ولی یه سوالی، مگه من و شما روده راست تو شکممونه؟ همه روده ها پیچ پیچه و خیلیه. اونی که کوتاه‌تره بهش میگن روده بزرگ، اونی که درازتره و طولانیتره میگن روده کوچک، چون منظورشون قطرش هست. در هر صورت این روده راست تو شکمشون نیست، اصلش از کجا شروع شده؟ ولی شما درست میگی، اینا باید اول دروغگو باشن، تو چشم شما نگاه کنن دروغ بگن. برید نگاه کنید ببینید اینایی که
سال 2016 فوش میدادن به ترامپ، یکیش همین لینزی گرام مال نورت کارولینا، یکیش اون کوبایی مال کجاست که چه فوشایی به هم میدادن، یا تد کروز مال تگزاس که این حتی فوش به زنشون داد، فوش به پدرش داد اینا، ولی الان مثل چی بگم، مثل مگس واقعا روی این ترامپ، دیگه میدونید مگس رو چی میشینه، نشستن و فکر میکنن بلکه از این یه خوراکی گیرشون بیاد. و اما دو سه تا اتفاق که افتاد، یکی این بود که این قاضی که ترامپ تعیین کرد، همین ریپابلیکن ها که اون موقع برای دوره اوباما 9 ماه میگفتن نه دیگه 9 ماه صبر میکنیم که رئیس جمهور بعدی بیاد، اگه دموکرات انتخاب کنه، یعنی به این وسیله میگفتن ما میخوان به مردم احترام بذاریم، مردم انتخاب کنن. ولی الان کمتر از 40 روز آمدن و 8 روز مونده بود به انتخابات، این خانم رو که خیلی تندروه، زنی هست که میگه که زنها اجازه بدن خودشون رو ندارن، اگه یه زنی، یه دختری، یه نفر بهش تجاوز کرد، بچه دار شد، این نمیتونه بره این بچه رو که هنوز هیچی نیست بندازه، باید اینو به دنیا بیاره، همه عمرش هم این بچه رو بزرگ کنه. اگه کسی حتی مریض باشه، این میگه نه نباید چیز کنه، و خیلی آدم تندروی، قانونا رو میخواد عوض کنه. همین هفته فکر کنم اولین قانون اون چیزو بهش میدن که 20 میلیون آمریکایی ممکنه بیمه‌شو از دست بده، بیمه خدمات چی میگیم، بهداشت خدمات بهداری، بهداشت یه چیزی بود. اینم از این. بله بذارید ببینم که دوستمون نوشته، آی سوربی در شبکه اجتماعی توییتر سلطنت طلبها 60 سالگی رضا پهلوی رو به هم تبریک میگویند. این 60 سالگیش با 6 سالگیش چه فرق کرده؟ حتما دیدید جدیدن یک نواری پخش کردن که آقای ابی هم توی خونهشه، یا این تو خونه ابیه یا یه جای دیگه، و ایشون داره جاز میزنه. ما میگیم جاز تو ایران، اینا میگن درام. و خیلی ها نوشتن اینجور اونجور، من گفتم نه، هر کسی میتونه موزیک بزنه. خود من یه مدت رفت بودم دنبال تار، یه مدت دف و تنبک و اینها، ولی یه نفر مثل رضا پهلوی که به اصطلاح این سلطنت طلبا مخصوصا اینو میگن، اون باید به اصطلاح یه مقداری یه چیزایی رو رعایت کنه. 2-3 سال پیش اون رقص شطوری بود که با سرود ای ایران مردکه مثل خر میپرید بالا و پایین، ما بچه که بودیم میرفتیم به این خرا اذیت میکردیم، چوب بهشون میزدیم و اینا بعض وقتا حتی لگد میزدن. این رقصش دست کمی از تیسکولنگ و اینها نداشت و همه گفتن آقا با سرود ایران که تو نباید مردک این کارو بکنی، اون پدر نادانت اگر به جای سرود شاهنشاهی سرود ایران رو کرده بود، سرود ملی یا یه سرود ملی درستی، چون اون سرود ایران هم یه اشکالایی داره دوستان، اون سرود ایران یه کمی تبعیض نژادی هست و میگه ما بهتر از دیگران هستیم و اینها. یه سرود اولی تو ایران بوده اون هست، میگه وطنم، اون خیلی از دوره قاجار هم فکر کنم بوده، اون بوده و اینها. در هر صورت وضعمون خیلی خرابه. یه دوستی امروز از من پرسید آقا شما کیوان امینی را میشناسید؟ من یکم فکر کردم امینی، من محمد میشناسم، محمود میشناسم، اینو میشناسم، اونو میشناسم، بعد گفتم نه نمیشناسم. بعد برای ایشون نوشتم که من باید برای شما مینوشتم که یادم نمیاد، ممکنه بشناسم، چون 20,000 تا اسم، اینام تو هر سری یه سری میان باهات گرم میگیرن بعد میرن، بعد یه سری دیگه میان، شما یه روزی ممکنه باهاشون حتی نوشتم یه چیزی فرستاده باشه اینها. و گفتم اینجوری، گفت آه دلیلی که من پرسیدم اینه که توی فیسبوک این آقای امینی، برادرش به نام پژمان امینی آمده نوشته که این مرده و عکسش هم توی کیسه و کیسایی که مرده ها رو میزنن تو سردخونه نشون داده. بعد گفتم والا حالا که اینجوری میگید که لینکشو بفرستید من نگاه کنم صفحه رو، حالا با هم دوستان نگاه میکنیم ببینید کسی خبر داره از این کیوان امینی. اینجا متاسفانه اسمش رو من نوشتم کیوان امینی، این کی رو هم بعضیا کی ایوان مینویسن، بعضیا کی ایوان مینویسن. بذارید ببینم کدومش درسته، اگه نبود برم تو صفحه این خانمی که گفته اونجا پیداش کنم. اجازه بدین اسم اون خانم
نمیدونم اسم ایشون ایرانیه کجاییه، بله رحیم زادش ایرانیه ولی اون اسم اولیش رو نمیدونم. ببینید بله ایشون تماس گرفته برای ما، بذارید پیغامشون رو پیدا کنیم. مسیج توی مسیج برای من فرستادن که آدرس اون آقا چی هست، بعد زبانی هم که نوشتن مثل که یدیش میگن زبان کلیمی ها. اوکی برای من فیسبوکشون هم فرستادن، ببینم که نه این که نیست، نمیدونم شاید هم اصلا این یه چیزه چون الان دیگه رفت یه زبان دیگه آمد، امیدواریم که کلک ملک نباشه. یک صفحه از لینک خبرهای در مورد شکنجه و اینها. آها کیوان امینی پیداش کردم، اینجا اجازه بدین اینجوریه K-E-Y-V-A-N امینی هم A-M-I-N-I کیوان امینی، صفحش هم یه شیر و خورشیده. اتفاقا خانم بهیه جیلانی هم مثل که جزء دوستان ایشونه. ببینید دوستان اگر کسی خبری از این صفحه یا صاحب صفحه داره با من تماس بگیرید چون من برای اون دوستمون بفرستم. ببینید ایشونه طبق معمول عکسی ندارن و نوشته No to terrorism یا هرچ Stop terrorism، بعد نوشته کیوان امینی. ولی این خانمی که با من تماس گرفت گفت که چند مدت قبل پژمان امینی نوشته بود کیوانه، ولی ببینید اینجا از سال 2018 دیگه هیچ پستی نیست دوست عزیز، نگاه کنید. و حالا من یه چیزی همین الان به شما بگم دوستان، فیسبوک به شما اجازه میده که یکی دو نفر رو معین کنید که اگر شما اتفاقی براتون افتاد مثل خانم نیر فوت شدید، مثلا دختر ایشون، من به دخترم اجازه دادم، به همسرم اجازه دادم، به پسرم اجازه دادم، شاید برای سعید و آقای اکبری و اینا بفرستم، ولی دلیلی که برای اونا تال نفسدم اینی که من اگه اینجا مردم که آقای اکبری تو آلمان متوجه نمیشه، سعید تو کالیفرنیا متوجه نمیشه، اولین کسایی که متوجه میشن فامیلم هستن، اونا بیان بنویسن بابا سوربی مرد قصه خلاص، ول کنید برید دنبال کارتون، برید یه مشنگ دیگر رو پیدا کنید، وقت اضافیتون رو با اون تلف کنید. ببینید کیوان امینی روز دوستی رو فبروری 7 یعنی دو سالم بیشتر، بله چون فبروری 7 تو فبروری 7 میشه دو سال، دو سال و 6 7 ماه قبل اینو گذاشته و قبل از اینم دیگه چیزی نیست، تاریخ یعنی درس سرنوشت و اینم درس چیزای معمولی، سپاه پاسداران همراه هشت شعبی با یک پایگاه نظامی، چیزی من نمیبینم دال بر این یا دلیلی بر این که ما فکر کنیم ایشون فوت شده و برادرش آمده چیزی گذاشته. در صورت من هنوزم که فکر میکنم یادم نمیاد که ایشون رو بشناسم و توی قسمت مسیج هم وقتی میری تو صفحه یه نفر وقتی میزنی مسیج، مسیج های آخرین میاد، ایشون حتی قسمت مسیج نداره و نمیدونم در صورت نمیتونم پیدا کنم. کاکو پارس صبحی از گرامی تشکر از برنامه مردم تیوی با لهجه شیرین شیرازی، موفق سلامت و خوش باشید. خیلی ممنون ملیه خانم، چه اسم قشنگی شما دارید. ما یه ملیه خانم هم داریم اینجا دوست و فامیل هستن، بهشون میگن ملی و حیفه این اسمای به این قشنگی رو وقتی کوتاه میکنیم از یاد میره. یه آقای هست هنرپیشه ماتیو مکانووی کیه، این میگه یه روزی من کتک خوردم از مادرم به خاطر اینکه یه نفر توی زمین بازی به من گفت مت، من گفتم بله. اینجا مت معنی این جلو در و اینا فرش را میندازن یا فرش ماشین هست که میندازین تو ماشین بهش مت میگن، فلور مت، و این اسمش ماتیوه. خب ماتیو یه اسم پیغمبر و امام و نمیدونم فلان قابل احترامه، بعد این دوستش بهش گفته مت، این جواب داده، مادرش بهش گفته نرو اونجا ببینم این کجا داری میری، گفته دوستم صدا زد، گفته چی صدا زد، گفته مت، گفته مگه تو مت هستی، گفته نه، گفته اسم چیه، گفته ماتیو، یه کشتم بهش میزنه، میگه دیگه من همه عمرم حتی تو بازیگری، هنرپیشه خیلی توانایی، حتی تو بازیگری حاضر نشدم که اسم من رو خلاصه کنن، کوتاه کنن، و اینجا دیدیم که من اون موقعم که
حالا بعدن دیگه یه وقت دیگه تعریف میکنم که موقعیت باشه. خب دوستان عزیز، یه بار دیگه ازتون میپرسم نظرتون درباره اولین موضوعی که اون معلم فرانسوی باعث شد که از بین بره کشته بشه، نشون دادن اون چیزای تاریخ و اینا چیه؟ نظرتون درباره صحبت مکرون چیه؟ نظرتون درباره اوضاع و احوال ایران چیه؟ ماجرای پول تزریق کردن دولت به بازار و آوردن بورس و دلار و اینها رو پایین، طلا ارزون شدن اینها چیه و ایران به کجا خواهد رفت؟ آیا کیوان امینی رو میشناسید یا نه؟ و تا بعد ببینیم اگه خبری به دستمون رسید برای اون دوستمونم پخش کنیم. و اما دو تا فیلم این هفته رو بهتون بگم. یکیش بهتون گفتم لاتاری بود، حتما ببینید که این جوونا چجوری همه زندگیشون رو روی هولد گذاشتن تا تکلیفشون اول با لاتاری آمریکا معلوم بشه. و این فیلم نسبتا جدیدیه، چون به نظر میرسه همون سال اول به اصطلاح سال 2017 باید باشه، سه سال پیش. و این فیلم رو ببینید، داستان خیلی قوی داره و یه جایی من خوندم حتی این داستانش حقیقیه. برید حتما این فیلم رو ببینید، لاتاری. و یه فیلم دیگه هم کار کثیف. خب برنامه قبلی من کانون آوا بود که امروز با آقای محمد رزاقی بودم و برنامه بعدی هم با آقای امیر حسین لادن خواهیم بود، ولی توی این فاصله اجازه بدید من چند تا چیزایی که برای شما گذاشتم با هم بخونیم و به اصطلاح اوضاع و احوال روز رو ببینیم کجا هستیم و چه کار میکنیم. دوستانی که اون مرد کی بود، قاری قرآن بود و به بچه ها تجاوز کرده بود اینها، ما وقتی یه اتفاقی میفته میگیم آقا اصلا ذات بشر بده، همین آمریکا اینجوری، طرف فوری فکر میکنه ما میخوام آخونده رو توجیه کنیم. نه، باید یه راه حلی پیدا بشه برای انسانیت، برای بشریت، نه فقط برای ایران، نه فقط برای شیراز، نه فقط برای تهران، برای همه دنیا، که ببینیم چه باید کرد. میگه لانگ آیلند. لانگ آیلند یه جاییه که این اتفاقا دوستان ایرانی زیاد هستن و معمولا هم پولدارا اونجا هستن، تو نیویورک و اینها. و ببینید این آقا، حالا آدم وقتی قیافه هاشونم نگاه میکنن، خب این آدمه میتونه روزی، حالا دیگه شوخی آدم بگه روزی 10 تا دوست، ولی میتونه دوست پیدا کنه باهاشون بره. و اینجایی که تو آمریکا طرف میاد آگهی میزد، میگفت فقط برای سکس میاد، فقط برای حرف زدن میاد، فقط برای براش چی بخرن میاد، یعنی میگفت دنبال شوگر ددی میگرده فلان بیسار اینا. من نمیدونم اینا چه مرضی دارن. شما نگاه کنید، نوشته لانگ آیلند ساکر کوچ، این مربی فوتبال ایرانی، فوتبال اروپایی، اوکی، گرفتنش، دستگیر شده برای اینکه دو بار به یک جوان 16 ساله تجاوز کرده. حالا نمیدونیم این جوان زن بوده، مرد بوده، دختر بوده، پسر بوده، اونا مهم نیست، مهم اینه که اینجا به اصطلاح زیر 18 سال نباید با کسی دوست بشی، نباید با کسی رابطه سکسی داشته باشی، رابطه جنسی داشته باشی. اگه داشته باشین، حتی اون با میل خودشم با شما باشه، چه مرد چه زن، به عنوان تجاوز حساب میشه. خب اینم از این. و دوستان لطف کنید به اصطلاح برنامه ما رو با دیگران هم شیر کنید روی فیسبوک، حتی اگه 3 نفر دوستتون هست، شما ممکنه خبر نداشته باشید که یکی از این دوستان مثلا توی صفحه‌ای هست که 1000 نفر اونجا هستن، 40,000 نفر، 20,000 نفر و اینا آخر. یک گوشه از تاریخ اسفناک ایران رو براتون میخونم، داستان اعدام 11 نفره که روی سال 1358 به اتفاق افتاده. میگه که 21 و 22 فروردین سال روز محاکمه و اعدام 11 تن از مقامات ارشد رژیم پهلوی در سال 58 است. ببین اینا بهمن 57 آمدن، 12 فروردین 58 جمهوری اسلامی بله یا نه، 18 فروردین شروع کردن به اعدام‌ها، شاید قبلش هم بوده. به گزارش ایسنا مرداد خدیر در عصر ایران نوشت، هر چند هر سال و در 18 فروردین اعدام امیر عباس و هویدا نخست وزیر ایران در عصر پهلوی
نخست وزیر ایران در عصر پهلوی، نه اعدام در عصر پهلوی، اعدام داشت ولی هویدا این نوشته ها رو وقت طول، آقا میدونیم دیگه هویدا نخست وزیر اونا بوده. دوران صدارت پس از مشروطه 1343 تا 1356 خورشیدی و با حکم شیخ صادق خلخاری در سال 1305 یادآوری می شود و این بحث در می گیرد که قبل از اجرای حکم در سحرگاه روز بعد چه کسی او را به ضرب گلوله از پا در آورد. ببینید جمله غلط، که قبل از اجرای حکم در سحرگاه روز بعد چه کسی او را به ضرب گلوله از پا در آورد، اما چهار روز پس از آن و در 22 فروردین 1358 آن 11 مقام ارشد رژیم پهلوی که تیرباران شدند نیز از جنبه‌های دیگر کم از هویدا نداشتند. به خدا این جمله به این درازی و بی‌معنی رو باید بزنن تو سر این آقای خدیر، آقای مهداد خدیر، این چه نوع نوشتنیه؟ آقای یکم کوتاه‌تر بنویسید، مگه شده انشای دو صفحه‌ای که نمرتون از 16 اگر بله. خیلی ممنون خانم شهیدا شیرازی میگن من شیر کردم، منم از شما ممنونم. در این گفتار میخواهم در 41مین سال روز اعدام 11 مقام ارشد رژیم پهلوی و درست 2 ماه پس از سقوط سلطنت در ایران شامل رئیس مجلس شورای ملی، وزیران امور خارجه و کشاورزی، دو رئیس ساواک، رئیس سازمان تربیت بدنی، شهردار تهران، رئیس دادگاه فدایان اسلام و افسران حزب توده، فرمانده گارد جاویدان و 2 سناتور به نکات متفاوتی درباره این 11 مقام سابق اشاره کنم. تا حالا ما 1 صفحه خوندیم هنوز هیچی نفهمیدیم که این نویسنده میخواد چی بگه. درباره هویدا طبعا مهمترین وجه این بود که از سال 43 تا 56 رژیم شاه با 3 چهره، خود شاه، فره و هویدا شناخته میشد و از این حیث هویدا عالی ترین مقام حکومت شاه بود که پس از انقلاب محاکمه میشد، هرچند که خود شاه در آبان 57 او را به زندان انداخته بود و شگفتا که قاعدتا باید برای محاکمه در همان رژیم دست کم آماده میشد، اما در طول 3 ماه هیچ دفاعی آماده نکرده بود. من با برادر امیر عباس هویدا صحبت کردم، تو همین فرفکس زندگی میکرد، تو مراسم ختمشم رفتم 2 بار تلفنی، حال خوبی نداشت و ایشون به من گفت که سوربی من 2 تا سوال دارم از این 2 رژیم، یکی همین رژیم شاه و باقی موندهش، چرا داداش من رو دستگیر کردید، جرمش چی بود، آخونده هم چرا داداش رو اعدام کردن و بیچاره بدون این که پاسخ هیچ کدوم از اینا رو بگیره از دنیا رفت. خب ببخش، جدای جایگاه نخست وزیری و بعد وزارت دربار و بازداشت در رژیم گذشته، نکته مهم درباره اعدام هویدا این بود که با توجه به تلاش‌های مهندس بازرگان و بنی سعد، نخست وزیر دولت موقت و عضو ارشد شورای انقلاب، برای نجات او از مرگ و اطلاعاتی که داشت حس زده نمی‌شد به سرعت اعدام شد. وای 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 این جمله‌ها در صورت هر کاری هم می‌خواستن بکنن، گویا خلخالی سیم تلفنم کشیده بیرون، تلفن رو هم گذاشته بود توی یخچال که کسی نتونه پیداش کنه. و تازه حالا میگن خلخالی نکشتنش، میگفتن اون یکی دیگه قفوری بود، کی بود آخه، دیوونه یکی دوتا نداشتیم، میگفتن قفاری فلان اون کشتنش. بعضی هم میگفتن که چون ساواک زیر نظر نخست وزیری اداره میشده و لیست این آخوندهایی که از ساواک پول میگرفتن اونجا بوده، هویدا رو اینجوری زود ضربه نیست کردن که نیاد به کسای دیگه بگه آقا اینایی که شما امروز دنبالشون هستین اینا حقوق بگیرای شاه و فره و به اصطلاح ساواک بودن. خب ریاضی همان نقشی را در مجلس ایفا میکرد که هویدا در دولت، هر دو گوش به فرمان شاه، با این تفاوت که ریاضی چهره ای با اعتبار دانشگاهی بود و با سابقه استادی و ریاست دانشکده فنی دانشگاه تهران. برای توضیح ورود او به سطح اول حکومت این اشاره لازم است. دوران سلطنت محمد رضا شاه را میتوان به 3 دوره تقسیم کرد. خلاصه اینکه این آقا میخواسته یه مقاله بنویسه، یه مقاله بسیار طولانی خسته کننده نوشته که آخرش هم شما نمیفهمید منظورت چی بود. خب نوشتی که چی بشه، مگه اینا کم کشتن، فقط همون 11 نفر بودن، ولش کن بریم.
رسوایی دیپلمات ایالات متحده آمریکا در مکزیک، تجاوز به دست کم 20 زن. شما میدونید که چند سال پیش هم همین سیکرت سرویس فکران ترامپ، نه اون مال مال کلینتون بود، که میگفتن اینا وقتی رفتن کشورهای دیگه حتی پول دادن زنهای تنفروش آوردن، که از لحاظ امنیتی هم امنیت رئیس جمهور هم به هم زدن و فلان بیسار و اینا. بعد حالا که میبینیم ترامپ اینجوری بنده و عبد و عبید پوتینه، به خاطری که میگن این وقتی میرفته روسیه برای اون مسابقات دختران شایسته و اینها، میگن اونها نوارای ازش دارن که حتی زنای تنفروشی که اجاره بودن به اصطلاح گلدن شاور. بریم ببینیم گلدن شاور یعنی چی. یعنی دوش طلایی، حالا اون رنگ طلایی از جیش اون. اتحادیه اروپا تحریک های آنکارا، امروز خوندم که توی ترکیه زلزله اومده، درست خوندم یا این اخبار مال قدیم بوده و خیلی هم قوی، بیشتر از 7 ریشتر بوده. اگه کسی در این مورد خبر داره لطفا بنویسه تا من بخونم. چون هویدا باهایی بودن، فرح خانم و شاه ایشان تو زندان انداختن. ولی اگر یهودی بود حتما با نه خانم، هویدا بهایی نبوده، با وجودی که پدرش باهایی بوده یا مادرش یکیشون بوده و اینا، هویدا بارها گفته بوده و حتی سندهایی هم هست اینا که این خودش بهایی نبوده، اصلا اینا پیرو دینی نبودن و اینجوری نبوده. دلیلش این بوده که چون شاه آدم ترسو و چمدان به دستی بود برای فرار، این بار فکر کرد اگه از نصیری رو از پاکستان بیاره هویدا رو همونجا توی ایران اینا رو چیز کنه، مردم میگن اوکی این شروع کرده، یا تونی یه قانونی هم گذاشته بود از کجا آورده اید. یکی نبود به خودش بگی مردک تو از کجا آوردی، بابات یه قزاق بوده این همه نمیدونم زمین و اینا رو اون از کجا آورده، تو از کجا آوردی. اشکال اینه که همین آخونده هم ببینید وقتی میخوان یه چیزی رو یه سیستمی رو درست کنن دور خودشون خط میکشن، میگن بیرون از این خط، این داخل خودیا هستن، بیرون ناخودی ها، بریم دنبال اونا. در صورت من نمیتونم قبول کنم که بهایی بوده، چون بارها شنیدم حتی از دوستان بهایی که هویدا بهایی نبوده، چون بهایی ها میدونید اون سجل یا همون شناسنامه های بهایی و اینها رو باید داشته باشن ثبت کنن و به این سادگی نیست. بله خیلی ممنون. هم یونان هم ترکیه زلزله سختی آمده در یونان و ترکیه. اتفاقا من رو نقشه دیدم نزدیک ازمیر بود، ازمیر هم یکی از شهرهای قشنگه. من وقتی رفتم ترکیه 4 تا شهر رفتم، یکی آلانیا، یکی آنتالیا، یکی ازمیر، یکی استانبول و آنکارا رو دیگه وقت نکردم برم و اینجوری شد. خب دوستان، آقای فریبرز ایرانی رو اجازه بدین من هم پاک کنم هم بنزنم بیرون. چرا میگن پاک کنم؟ یعنی اینا کثیفن، وقتی میان یه جایی باید بزنین. عکسش هم بهتون نشون بدم، برید رو صفحش اگه خواستید نگاه کنید و ببینید که چه احمقای هستن. ما یه برنامه گذاشتیم اینجا نشستیم، 4 نفر، 5 نفر، 10 نفر، 1000 نفر، 617,000 نفر روی فیسبوک آمدن نگاه کردن. مشکل شما چیه آقای فریبرز؟ این اسم فریبرز هم اون وقتا برای چی استفاده میکرده؟ مشکل شما چیه؟ چه مرگی داری؟ بذارید من اینجا پیداش کنم براتون. فریبرز ایرانی، اینا معمولا زود هم در میرن از ترسشون، حالا عکس ها و اینا که قلابیه بماند، ولی ما دوست داریم اینا بیان و اتفاقا امیدمون اینه که اینا بلکه گوش بدن یه روزی بفهمن با شعور بشن و نمیدونم ایه نه آها اتفاقا اینه فریبرز ایرانی، چون این عکس گذاشته این آقام اینجا صفحش. بله دوستان برید توی صفحه این، مثل که دیگه از بیکسی و بدبختی مجبور شده بیاد این ورون و فوش بده، ما یه نگاهی بهش بکنیم یا ما هم یه فوشی بهش بدیم. در هر صورت من بعد از این با یه تیپا و پشت گردنی از اینجا میندازمش بیرون. اینم آقای فریبرز ایرانی که نوشته خفه شو مردک خفه، فکر کرده شاه یا پسر شاه اینجاست که به اونا گفته. این احمق نمیدونه 57 سال شاه و باباش، 42 سال آخوندا و انگلزاده ها دارن به مردم بی احترامی میکنن، فوش میدن. یه بار دیگه بهتون نشون بدم، بلاک کردنش هم بهتون نشون بدم، یاد بگیرین شما هم
هر کسی آمد دیدید آدم بوشو نیست، اینجا میبینید سه تا نقطه زیر عکس کثیفش میزنید، مینویسه بلک، بلکش کنید بره. بله درست گفتم، ایشون طرفدار پادشاهی، نوشته نهاد بازگشت شهریار ایران زمین. احمق، این دیگه به چه زبونی به شما بگه من نمیخوام پادشاه بشم؟ به چه زبونی بیاد به شما بگه عرضه این کار رو نداره؟ به چه زبونی بیاد به شما بگه احمقا این سه تا دختر داره، فامیل پهلوی دیگه مرد، تموم شد؟ اینم از این. خب اینجا پاکش کنم برم؟ میگه پلیز اگنور، نه اینا رو من دوست دارم بیان عکساشونو به شما نشون بدم، چون اتفاقا برنامه آقای امیر حسین لادن در رابطه با همینه. چون اصلا عنوان مقاله‌ای که دیروز ایشون نوشته بود اینه: خونت را میخورم الاغ. باورتون میشه توی قرن 21 یه نفر به خاطر اینکه یه نفر مقاله‌ای نوشته نظراتش رو داره بازگو میکنه، طرف تهدیدش میکنه؟ این تهدید خونت را میخورم الاغ، اینو آقای لادن قانونا باید به فیسبوک و به پلیس محلی خودشون اطلاع بده. این تهدیده، این شعور نداره. این فریبرز احمق سوسول که میاد مینیسه خفشو، ای کاش به شاه گفته بود خفشو. خفشو آقا راجع به نفت حرف نزن، خفشو نرو به انگلیسی ها بگو کشور شما داره میره تو قهقرا. مرده که خودش با سر داشت میرفت تو خلا تو چای مسترا، میره به انگلیسی ها میگه کشور شما داره نابود میشه. برید اینا رو نگاه کنید. حالا آقای فریبرز ایرانی بزرگترین افتخارش اینه که یه آمریکایی توی یه جایی حتما $10 $100 $20 داده باش عکس گرفته، اون عکس رو گذاشته اونجا بمانه. خب اینم از این فریبرز ایرانی. هم اینجا میگن gone with wind، یعنی بر باد رفته. اینستاگرام بار دیگر حساب کاربری علی خامنه‌ای را بست. میدونید که الان حسابای ترامپ، حساب یکی دیگه هم بود گفت دیروز بسته، توییترشو بسته بود. کسایی که یه چیزی می‌نویسن که دروغه و این دروغ خودشون دارن چیز میکنن، چون مال یکی دیگه باشه شما میتونی بگی اونو پاک میکنن، ولی وقتی خودش شروع کرده باشه توییتر اینو می‌بنده. اینستاگرام بار دیگر حساب کاربری علی خامنه ای را بس. در اقدام جدید این شبکه اجتماعی فرانسوی زبان علی خامنه‌ای بسته شد، چون فکر کنم در رابطه با همین فرانسه و اینا زرزرایی که کردن به اصطلاح اونا خواستن از اینستاگرام و توییتر و اینها ببندن. بله میگه که آره من هم در فیسبوک خواندم که به ایشان بددهنی کردن. اینا کار هر روزشونه، اینا هنوز آدم نشدن. میگم آقا 57 سال از اون بابای بی سواد علافش تا این که شما فکر میکردید دکتره ولی دیپلم هم نداره. میدونی فقط روحانی نیست که رفته فوق لیسانس گرفته خودشو جای دکتر قالب کرده، تازه الان یقهشو گرفتن تو مجلس ایران میبرن. بر شاه دیپلم هم نداشت، وقتی احمقا میگن چند تا دکترا داشته، دکترای افتخاری رو که شما از هر جایی میتونید بگیرید، به هر دانشگاهی پول بدی دکترای افتخاری میدن دیگه. این آقای صمدی بود اینجا، ابوالقاسم صمدیانی، صمدیان به من میگفت سوربی من از این گلوبال یونیورسیتی میخوام به تو یه دکترا بدم. گفتم آقا ولمون کن، ما خودمون مریضیم، دکتر میخوام چیکار؟ به نظرم اشتباه اصلی از خود دولت فرانسه هستش، چون به این افراد مسلمان اختیارات زیاد داده، طوری که مسجد و آقا جون اون که حق قانونیشونه. ببین آقای معبودی، این اگه معبودی هم هست یک یوی بذارید این وسط بهتر میشه، چون اینجوری میشه معبودی. در هر صورت زیاد داده، طوری که مسجد و نماز جماعت برگزار میکنه و باعث شده که هر کاری میخوان بکنن باید دولت فرانسه محدودیت های شدیدی اعمال کنه. آقا محدودیت شدید اگه اعمال کنه دیگه اینا تو مسجد نمیان، میرن تو زیر زمین بعدم منفجر میکنن. اقلا تو مسجد میتونن شناساییشون کنن، مسجدها همه دوربین داره، از لحظه ای که میای تا لحظه ای که میری بیرون. تو همین فیلم دیروزی که من دیدم و به شما دارم میگم حتما برید نگاه کنید، لاتاری، طرف که اهل خوزستانه و در دبی زندگی میکنه به ایرانی میگه نگاه کن شما از ساعتی که از هواپیما پیاده میشی فیلم ازت میگیرن تا ساعتی که سوار هواپیما میشی میری. اینا رو بدونن کجا. ببینید
اشتباهی که شاه و ببینید اشتباهی که شاه کرد نیزاش آخرش داشتن درستش میکردن که آقا بیان تو حسینیه ارشاد همه رو ما بشناسیم، همه رو عکس بگیریم، همه رو فیلم بگیریم، حتی به همه رو پول بدیم. میدونید حسینیه ارشاد با خرج ساواک، با هزینه ساواک درست شد. کاری که آخوندا میکنن همینه که آقای حالو و فلان و اینو اون میان باهی میستن شعر میگن، هیچ کم نمیپرسه آقا این 300 نفری که اینجا نشستن پول چایی و شیرینیشون رو کی میده، پول اجاره این محل رو کی میده، ولی میان شعر میگن. وقتی تو میگویی وطن من خاک بر سر میکنم، بعد هر وقت خواستم بگیرنش میدونن کجا هست، آقای دکتر فلانی خونش هم اینه، اینم شماره تلفن، اینم ماشینش این. این تظاهراتی که میذارن و من با آقای نیساری و دیگران میگم آقا نکنین اینجوری، هر روز مردم رو نکشید تو خیابون. اینجا میگه اگه میای، حالا که دیگه همه ماسک میزنن، میگه پاکت فروشگاه رو بکن رو سرت، دو تا سوراخ برای چشمت، یه سوراخ برای دهنت که همه شکل هم بشن پاکت گروسری. هی مردم رو میارین تو خیابون، اینا عکس میگیرن، فیلم میگیرن، بعدن هر وقت خواستن هر کسی رو میدونن این چقدر تندروه، این چقدر تندروه، این مشت و لگد میزنه، این سنگ میزنه، این سنگ میندازه، این آتیش میزنه، و هر کسی رو هر جا میخوان میگیرن. شما میگی به اینا اجازه ندن. فرانسه از این ور افتخار میکنه که آقا ما 170 سال از قید و بند کلیسا رها شدیم، ولی به درستی آیا رها شدن؟ اصلا همچین چیزی نیست. فرانسه انقلاب و بعدم اینجوری افتخار و مهد آزادی و فلان، حتی به خاطر تظاهر هم که شده باید تظاهر کنه. حالا تظاهر که میکنی، آزادی که میدی، کی میاد اونجا؟ مراکشی میاد. مراکشی که تو 100 سال پیش، 50 سال پیش، 70 سال پیش سر باباشو بریدی، سر پدر بزرگشو بریدی، و اون شعرم همجور همراهش میاد، ای کشته کرا کشتی تا کشته سویزار، همینجوری همراهش میاد دیگه. این یه هندی بود اینجا، یا پاک هندی بود، رسول اسمش بود، این کمدین بود تو کانادا، مسخره میکرد انگلیسی ها رو، گوی این انگلیسی ها اومدن اولا ما رو مجانی بهمون انگلیسی یاد دادن و ما انگلیسی یاد گرفتیم، بعد گفتن نه دیگه این هندوستان خیلی جمعیت داره، برای ما درآمدی نداره. گاندی هم این ماجرای نمک و فلان و بیسار اینا گفت ول کردن رفتن. بعد ما گفتیم آقا کجا میری؟ به این سادگی که نیست که ما حالا دنبالتون میاد. حالا دنبالشون اومده. امروز شهردار لندن کیه؟ یا آقای مسلمونه دیگه، نه هندیه، پاکستانیه، کجاییه که این دیوانه ترامپ هم باهاش در افتاده بود. در اصل نه، بله درسته، قبل از زمان اعدام خلخالی شخصا خودش در سلول اعدام کرد. منظورتون کیه شخصا خودش در سلول؟ بعضی ها میگن خلخالی زده، بعضی ها میگن اون قفار. حتی بچه منتظری هم گفته بودن که بعد منتظری گفته بود نه اصلا به پسرش، نه اون روز اونجا بود، محمد رینگو بود، کی بود، خلاصه اینا بودن، هر کسی یه اسلحه دستش بود اینور اونور و هر غلطی دلشون میخواست انجام میدادن. میگه گفتگو با تحلیلگر گروه بحران، آینده روابط ایران و آمریکا پس از انتخابات 3 نوامبر چه خواهد بود؟ از این ور ترامپ میگه اگه انتخاب بشه اولین کسی که بهشون زنگ میزنه ایرانه، دولت ایرانه. از اون ور بایدن میگه اگه انتخاب بشه برمیگرده به برجام، و از اون ورم میگه من باز با اینکه ایران اتمی بشه مخالفم. حالا باید صبر کرد و دید، ولی انتخابات آمریکا اینجوری نیست که روز 3 نوامبر سه شنبه، هنوز هیچ کی نرفته پیدا کنه چرا آمریکایی‌ها سه شنبه رأی میدن، چرا شنبه و یه شنبه رأی نمیدن. خب روز سه شنبه تعیین نمیشه، چون اولا 70 و چند میلیون نفر تا حالا با پست و زودتر رفتن رأی دادن، که امسال به خاطر کووید، به خاطر این کرونا این شرایط رو گذاشتن. بعد مردم چون آسی شدن از دست ترامپ، خیلی ها زودتر، چون اون سال تکیه کردن به این پول یا نظرسنجی ها که بله هلری برنده است، میگه ما نمیریم، ولی الان میگن که ما فهمیدیم پول و نظرسنجی ها اشتباه ممکنه باشه، ما رأیمون رو میریم میدیم، و رأی رفتن دادن، و وحشت و لرزه انداخته به جون ترامپ و خانوادهش. اینقدر اینا ریختن به هم که سخنگو یا چیف آف استاف، یعنی رئیس دفترش، آمد و گفت که ما که نمیخوایم کنترل کنیم کووید رو. ببینید این چقدر احمقه.
ولی میگه میخوان کنترل کنیم قوانینشو فلان اینا رو موندن توش نمیدونن چیکار کنن. بیش از 200 تقریبا 28000 نفر تا امروز کشته مرده شدن، از دنیا رفتن. غفاری به عهده نگرفت و گفت نمیدونم چه کسی اعدام کرده. بله خب نمیدونم، اینم متاسفانه فقط ایران نیست که بعد از انقلاب این اتفاقا میفته. شما همین قذافی رو نگاه کنید، آقا هر گناهی کرده بود این باید بیاد توی دادگاه مثل آدم بشینه محاکمش کنن، ولی چجوری حتی اسلحه رو چپوندن تو فلان بدترش و شلیک کردن. این حالا شما کیو میخوای بری اونجا بگیری؟ کی بود کی بود؟ من نبودم، همه میبین میکنن میرن. اگه یک کسی جایزه بذاره بگه هر کی هویدا رو تیر زده بیاد اینقدر $1000 بگیره، قول میدن 100 نفر تو صف وای میسن. ولی چون فهمیدن که این کار اشتباه بوده، ممکن اون کسی که اینو کشته از لحاظ حتی قانون خودشون تحت تعقیب قرار بگیره، صداشون در نیومده. این میگه اون بود، اون میگه اون بود، تا گذشت و رفت. یکی خودشون هم رفتن. میدونی که خلخالی آخر عمر خیلی بدی داشته، حتی میگفتن دیوونه و روانی شده. و اما نوراوری در آموزش الکترونیکی، شیوه های آموزشی که ماندگار خواهد شد. ابتکار در آموزش فقط این نیست که مطالب درسی را به شکل آنلاین، این نوآوری نشته نوراوری. معاینه زنانه اجباری در فرودگاه قطر، چند مسئول تحت پیگرد قرار گرفتن. آهان، این ماجراش رو تلویزیون اینجا هم گفت. گویا اجازه بدین، میگه قطر روز جمعه از برملا شدن ماجرای انجام معاینات اجباری زنانه در فرودگاه دوحه خبر داد و اعلام کرد که چند فرد مسئول در این ارتباط تحت پیگرد قانونی قرار گرفتن. دولت قطر، آها، ماجرا این بوده که یک بچه ای رو گویا توی توالت پیدا میکنن، حالا این بوده که مادرش میخواسته سقطش کنه یا مرده دنیا اومده هرچی، بعد پرواز استرالیا هم بوده اگه اشتباه نکنم، مسافرای زن رو میارن یکی یکی معاینه کنن که ببینن کی بوده که تازه وضع حمل کرده یا جنین سقط کرده و اینها. بله، میگن بله امروز نزدیک به 8 ریشتر بوده در ازمیر. ازمیر شهر بسیار زیبایی. اتفاقا دوستان ما که در ترکیه هستن به ما گفتن شما ازمیر نرو، ازمیر بو گن میده. گفتیم چه بویی میده؟ گفتن بوی چیز. گفتیم ما آلمان بودیم، این بوی سور یا بوی آبشی و اینای آلمان هم گاهی وقتی بعض جاهاش بد بود. اتفاقا این نشون میده شهر تمیزیه که سیستم فاضلاب داره. خب یه جایی هم به نخره این فاضلاب، همینجا شما بیا برو نزدیک آکاکوان یه چیزی درست کردن، دایره خیلی بزرگی، این آبا رو اینجوری هم میزنه تا 2 مایلی شما سرگیجه میگیری از این عطر انسانی. و رفتیم با همه که دوستان گفته بودن اینها، گفتیم نه ما برنامه ریختیم و باید بریم. رفتیم، به نظرمون خیلی هم شهر زیبا و قشنگی بود. اتفاقا یه کافه ایرانی هم رفتیم شام عصرانه خوردیم، اگه اشتباه نکنم کافه تهرون، یا اونم خیلی خوب بود. اگه کسی پیداش کنه لینکشو بذاره اینجا تبلیغی بشه، چون لطف کردن. ما گفتیم که شنیدیم امروز شما تعطیل هستین، اون آقایی که صاحبش بود گفت که اصلا نگران نباشید و ما میایم برای شما باز میکنیم. باز کردن و خوراکشون هم خیلی خوب بود. قیمت ترکیه هم که برای ما آمریکایی‌ها که میریم اونجا خیلی ارزون بود، که الان ارزون‌تر هم شده. اون موقع هر یه دلار که میدادیم بین 5 تا 5.5 لیر ترکی میگرفتیم، ولی الان گویا 7 بعضی وقتا هم بالاتره. در انتخابات آمریکا اگر یک طرف 207 رأی الکترال داشته باشد، خود به خود برنده است. اگر سه شنبه یکی از کاندیداها بیش از 269 رأی الکترال داشته باشد، دیگه مهم نیست چند نفر رأی نخونده داشته باشند یا رأی غایب. مهم اینی که شما اینو داری برای آدما میگی. ما با آدما طرف نیستیم، با یک افریته بزن میگن افریته، اون هی آخرش تانیس میگفتن اونه، با یک پلیدی، با یک شالاتانی روبرو هستیم که میگه اگر اون شد 270 نشون میده که تعلق کرده. و این رأی گیری هم بدترین نوع رأیه. حالا دلیلشو من نمیدونم، ویرجینیا چند تا الکترال داره، ولی میگه اگر 100 تا رأی بیشتر بیارن همه اینا میره برای اون.
خیلی خوب بده، یعنی اصلا رأی یه عده چیز نمیشه، احترام گذاشته نمیشه. اگه اشتباه نکنم حتی کالیفرنیا با 40 میلیون هم اون ساعتهای آخر اصلا بی خوده. یا میدونید که 4 تا زمان توی آمریکاست، اینجا که ما هستیم ساعتمون نزدیکترینه به ایران و اروپا، بعدش میاد وسطتر، بعدش میاد اونورتر، بعدش میره اونورتر. یه دفعه به یه نفر گفتم آقا آمریکا اینقدر بزرگی که از این ور با اون ورش 6 ساعت اختلاف داره. گفت آقای سوربی شما اینجا هم اقراق میکنی، این ور آمریکا با اون ور آمریکا 3 ساعت. گفتم شما جغرافی بلد نیستی، اون ور آمریکا هاواییه، هاوایی 6 ساعت با واشنگتن فرق میکنه. بله خب ممنون و متشکرم. اجازه بدید باز بیام خبرهایی که اینجا گذاشتم براتون بخونم تا 15 دقیقه دیگه با آقای امیر حسین لادن خواهیم بود. و اما تلفنمونم زنگ میزنه از فارس چرچ ویرجینیا، کشتنمون از بس گفتن آقا دانشجو قصه دانشجوییتونو میخوام کم کنیم، میخوام ببخشیم. ما یه وام دانشجویی بهمون میدادن تو ایران، اونجام چون من کار میکردم مجبور بودم روز کار کنم و دانشگاه هم برم، به خاطر که نمره هامون خیلی خوب نشد اونم گرفتن. مای 300 تومن بود این سیستم شاه که میگن پول میدادن بچه ها رو میفرستادن خارج. خب بچه رو فرستادی خارج، پولش هم دادی چی بهش کردن، بورسیه هم دادی رفت خارج، اومد خارج دید فهمید چه مملکت لجنی داشتیم. وقتی برمیگرده دو حالت داره، یا ناراضیه و افسرده میشه، یا ناراضیه که مهاجم میشه به اصطلاح به این اون حمله ور میشه، یا سه حالت داره، یا اینجا میمونه میگه گروه پدر ایران و ایرانی پدر و مادر و همه چی و وای میسه. اینم از این ماجرا. آقای دکتر مصطفی هروی به من گفت سوربی من نمیدونم چه کاره دادگاه فلان بودم، یه پولی به من دادن گفتن آقا برو آمریکا سیستم اینجا رو یکم مطالعه کن برگرد بیا اونجا اجرا کن. گفت آقا وقتی اومدم اینجا گفتم چه اشتباهی کردم، من ایران زندگی میکنم، همینجا موندم، فقط برگشتم رفتم چیامو فروختم زن و بچه رو برگشتم اومدم. بله خیلی ممنون. استین هولت مرسی از برنامه خوبتون کاک سوربی، متشکرم از صحبت‌های مفیدتون، من از خیلی جهات با شما موافقم در روابط اجتماعی سیاسی. این فیلم را من پیشنهاد میکنم ببینید، این فیلم ترجمه نشده ولی بسیار پرمفهوم است. در رابطه با قوانین آمریکا خودتون قضاوت کنید. تشکر از توجهتون. اسمش چیه؟ جستیس. خیلی ممنون، اینو من اینجا میذارم ورش نمیدارم، چشم نگاه میکنم. اونیه که یه استاد دانشگاه و شاگردش صحبت میکنن راجع به قانون و اینا، ولی حتما نگاه میکنم. حسن آمریکا اینه که اگه عیبی دارن میذاره عیباشونو نشون بدن. یه نفر نوشته بود اکثر من بهتون نشون بدم، حالا ممنونم از شما که اینو گفتید، این عکس رو بهتون نشون بدم. شاه و ساواک، دوستان این عکس نگاه کنید، این نوشته رو براتون بخونم. پلیر 2، این یه نفر برای من فرستاده امروز و گفته نظرتون چیه. نوشته که بعد از رفتنم از ایران تازه فهمیدم دستگاه اطلاعات و امنیت هر گزارشی را برای من مینوشت حقیقت داشت. باورش برایم بسیار سخت بود که این همه خائن دوربر من هستند. هنوز هم باور نمی کنم من که به کسی بد نکرده بودم چرا این همه دشمن داشتم. محمد رضا پهلوی. من تا این خوندم گفتم خب این درست منو یاد ترامپ میندازه. ترامپ هم همین شخصیت و همین اتیتود رو داره، فکر میکنه همه باهاش بدن، فکر میکنه همه باهاش به اصطلاح ظلم میکنن و فکر میکنه همه دوربریاش کارشون بده خرابه و تا یه اشکالی پیش میاد میکنتشون بیرون. نوشتم دوست عزیز، دوست گرامی که نظر من میخواد، نظر من اینه که بزرگترین دشمن شاه توی آینه بود و این باید میرفت تو آینه نگاه میکرد چیزی که هست، از بس میترسید از آینه. حتی وقتی میرفت اونجا این لباس شنگول و منگول میپوشید، یه مش منگوله و زنگوله به خودش آویزون میکرد که آمریکایی‌ها بهش میگفتن درخت کریسمس. درخت کریسمس شما دیدی هر آشغالی از اول سال تا آخر سال بچه تو مدرسه میاد، خودت سر کار پیدا میکنی میاری آویزون میکنی که زرق و برق داشته باشه، جلنگ جلنگ کنه اگه یه بادی میاد. شاه ما یکی ازش نپرسید آقا تو از اینجا تا اینجا رو مدال زدی، آقا یه مدال یه چیز انقدیش مال پرشه، مال سقوط آزاده، یه چی انقدیش مال جنگ زفاره، یه چی انقدیش مال فلان دوره است، تو این همه دوره رو کجا دیدی مردک؟ تو دیپلم نتونستی بگیری، رفتی اونجا
رفتی دوربر پرستار مدرسه کردنت بیرون، رفتی با بچه ژاپنی دعوا کردی کردنت بیرون، بعد بابات خواست تنبیهت کنه، بابای احمق و قلدرت به جای اینکه تو رو بفرسته مدرسه نظام، تو که دیپلم نداشتی، گورتو گم کن برو مدرسه نظام، فرستاد دانشکده افسری. آخه برید یه چیزی یاد بگیرید، کاش که اینه نکرده بودن بیرون، این احمقا بیان یاد بگیرن. جستیس، بله میگن اسمش فیلم جستیس. خیلی ممنون، چشم، نگاه میکنم. و یه فیلم دیگه هست به نام قرمز، فقط قرمز یک کلمه، اونو نگاه کنید. یه فیلم دیگه هست ماهی دم قرمز، اونو نگاه. اینقدر یه چیزی، من و پتیک داشتیم با هم یه کلکلی میکردیم راجع به اینایی که سرمایه گذار فیلم هستن، و مثل که برای پتیک تازگی داشت که نوشته بود سرمایه گذار مثلا خانم نیکی کریمی، یا سرمایه گذار مثلا شهاب چیه حسین شاه، یه هم چیزی. گفتم آقا این سرمایه گذار همون تهیه کننده است، همینجا تو آمریکا میگن پرودوسر، و اگه پرودوسر یادتون باشه اولا یه شرکت هایی بودن بانک و اینا بهشون وام میداد، اونا سرمایه گذاری میکردن با اینترست ریت، با سود بالا، بعد اینا وقتی میفروختن اونا رو میدادن. بعدن کم کم خود هنرپیشه ها که پول دار شدن یکی یکی گفتم خودمون این کار میکنیم، همونجوری که افتادن به جون شرکت هایی که در کار موزیک و اینها بودن، گفتن ما خودمون تولید میکنیم، خودمون تهیه میکنیم. اون وقتا به یکی پول میدادن میگفتن تو بیا بخون، حالا ما این نوارا رو ضبط میکنیم یا این سی دی ها رو درست میکنیم میفروشیم، از هر سی دی یه دلار بهت میدیم. خیلی کلک میزدن به اینا، اینا آمدن گفتن ما این کارو نمیکنیم، خودشون این کارو میکنن و تهیه کننده هستن. ولی خدایش بهتون بگم یه نگاهی بندازید به تعداد فیلمای ایرانی، مخصوصا الانی که کووید هست سینما نمیره، همون سینمای ایرانی تو 42 سال گذشته یک سینمای جدید ساخته شد. هرچی ما میدونیم از خرابی و کهنه شدن سینماها، فیلم ها هم نشون میدن اینجا تئاتر فلان بوده ریخته پایین، اینجا سینمای فلان بوده داغون شده. شما به من بگید که این هنرپیشه ها چجوری جستیفای میشون، چجوری توجیه میتونن بکنن پولی بذارن فیلمی بسازن، این فیلم هم که تا روز اول میاد یه نفر میذاره روی اینترنت همه میبینن. من نمیدونم، و به خاطر همین خیلی از این هنرپیشه ها میبینید رستوران دارن، مغازه جواهر فروشی دارن، چی دارن. ولی توضیحی که من دادم این بود که این سرمایه گذار همون تهیه کننده است که منوش تهیه کننده مثلا فلانی یا شرکت فلانی یا بانک فلانی، و هیچ چیزی به اصطلاح لازم نیست بدونه راجع به فیلم و اینا. بله کارگردان خیلی مهمه، اونای دیگه خیلی مهمه، سناریو خیلی مهمه، داستان نویس، ولی تهیه کننده پول میذاره، سرمایه گذاری میکنه و الی آخر. خب اجازه بدین دوستان هر وقت وقت کردین این برنامه های چیز رو هم نگاه کنید، کانون آوا، و ببینید که این دوستانی که در داخل سازمان بودن سالهای سال چه کشیدند، و هنوزم که هنوزه سازمان مجاهدین با یه مشتی به اصطلاح پیروپاتال دست ور نمیداره. و آقای رزاقی میگفت که وقتی اومدن آلبانی یه نفر از این مهدی ابریشمچیه یا ابریشمیه که پرسیده که آقا ما بغل مرز ایران بودیم نتونستیم کاری انجام بدیم، حالا دیگه روش نیومده بگه جوان بودیم اسلحه داشتیم فلان، الان که اومدیم اینجا میخوایم چیکار کنیم؟ ببینید اون احمق چه جوابی داده. گفته همین جوری که از ایران و افغانستان و اینها بعضیا پیاده راه میافتن میان به کشورهای اروپایی، ما اگه پاش برسه از اینجا پیاده راه میافتیم میریم ایران. یکی نیست بگه آقا احمق، اون که پیاده راه میافته میاد، یه سریش هم مثل این بدبختی که غرق شدن در کانال مانش این بلاها به سرشون میاد، تازه اونا مقصودشون اینه که برسن اینجا، حالا اینجا یا کمک بگیرن، اینجا برن نمیدونم پناهجو بشن، تو میخوای از اینجا پیاده بری ایران، ایران که رسیدی بری فرم پر کنی بری بنیاد نمیدونم چی کمک بگیری. خلاصه ببینید وقتی که اینا کمپوزیسیون ما هستن، مگر اینکه همین آخوندا که الان افتادن به جون هم، اینا کار رو تموم کنن و خودشون با تیشه خودشون به ریشه خودشون بزنن، و الا هیچ گروهی نیست، حرفی نیست. میگم این آقای تاجرزاده ویدیوش تو چیز هست برید نگاه کنید، میگه آقا من مخالف جمهوری اسلامی ام، ولی اولین سوال اینه که آقا خب حالا 60 سالش شد آقای رضا پهلوی،
آیا میاد بگی من 60 سالم شده، هر عشقی که شما بگی تو زندگی من کردم، حالا میرم یه ریسک میکنم، یا از این وری میشم یا از اون وری میشم، از این وری بشم پیروز میشم، میشم قهرمان پیروز، از اون وری بشم قهرمان شهید میشم یا کشته میشم در راه وطن؟ نمیره، حرف نمیزنه. تازه بزنه مگه کسی میاد بیرون؟ آقا چند بار تا حالا هی گفتن چهارشنبه سوری بیان بیرون، نمیدونم ششنبه شوری بیان بیرون، شبش فلان بیان بیرون، هیچ که نمیره، محلشون نمیذاره. خب بیایم دوباره اینجا. آقای اکبری اگه بود میگه آقا اینقدر شور نزن. خب رسوایی دیپلمات رو هم براتون خوندم. و اما میگه که گمان نمی کنم که در دوران حیات زرتشت جهنم و بهشتی وجود داشته است که ایشان درباره رد هر دوی آنها سخن رانده باشد. مگر زرتشتیان مدعی نیستند که اولین دین در جهان زرتشتی بوده است؟ این بعضی از این دوستانی که نه به خودشون افتخار میکنن، نه به پدر و مادرشون افتخار میکنن، را میفتن تو گورستانا، قبرستانا دنبال کوروش و داریوش میگردن، بلکه به اونا افتخار کنن. متاسفانه اونها هم از من بی سوادتر، نادانتر نمیرن دوتا کتاب بخونن. مثلا وقتی به یکی میگه آقا این کوروش که شما میگید اینقدر صلح دوست بوده، بعد میگی تو وصیتش نوشته طلاهای من را بریزید تو خیابون، این مردی که چرا اینقدر طلا داشته؟ مگه این چی کار میکرده؟ مردم کشاورز ایران اون موقع طلا از کجا آوردن به این دادن؟ میدونی سوالا رو نمیتونن جواب بدن. چند روز پیش من با آقای حخا یک چیزی نوشته بود راجع به روز کوروش و اینها، آبان ماه را جشن بگیریم. گفتم آقا این گاهی وقتی تو مود خوبه میشه باش حرف بزنی، گاهی وقت تو مود شاولایی با ولش کنی بره عرر کنه. بهش گفتم که آقای اهورا، من یه سوال ساده از شما پرسیدم، چرا این آبان ماه، مهرگان، نمیدونم صده، فلان اینا رو تو زمان شاه جشن نمیگرفتیم؟ که اگه جشن میگرفتیم من کس جرأت میکرد عوضش کنه؟ بعدا مردی که شروع کرد فوش نوشتن و نمیدونم شماها خر هستین و خر، زنگ زدم بهش هر چی میخورد بهش دادم، گفتم حالا اگه فوش بسته حالا بیا بهت مثل آدم حرف بزنم. اگه شماها میگید پندار نیک کردار نیک، پندار نیک و کردار نیک برای زن تو لحاف و تو تخت که نیست، که برای دیگرانه. با دیگران حتی اگه به تو پرخاش میکنن تو با گفتار نیک باشون صحبت کنی. البته شرمنده شد، خفه شد، صحبت نمیکرد. در هر صورت اینم از این. و ببینیم که چه باید کرد. حمله با چاقو در کلیسای شهر نیس فرانسه، سه کشته و چند مجروح بر جای گذاشت. اینو براتون خوندم، احتمالا شما بیشتر از من ویدیو در این مورد دیدین. ساعت 3:27 است. میگن که فرح خانم نه اجازه میده رضا پهلوی حرف بزنه و فرحناز. ایشان چرا فرزند شاه رو نابود کرد؟ یکیش مرد و یکیش مردار شد، یکیش هم به غضب خدا گرفتار شد. ببین آقا خانم، با وجودی که ما هممون میدونیم هیچ چیزی بدتر از دست دادن عزیزی نیست برای، یا فرزندی نیست برای مادر، ولی اینا که برای بچه هاشون مادری نکردن. روز اول بچه دنیا اومده دادنش دست چی فرانسوی، برو تو اونجا، اینا هم هر روز این ور اون ور برای خودشون بودن. یعنی اینکه شب بلند نشده شیر بده، نمیدونم باباش بده بره تو دم ناصر خسرو شیر خوش پیدا کنه، اینا که میدونی اون حالت رو ندارن. تقریبا مثل حیوانا هست. والا حیوانا بعضیا شما میبینین گربه چجوری اینجای بچه‌شو میگیره یا اینجای سگ میگیره، تو باز خودت میپرسی این چجوری با دندون یه چیزی رو گرفته ولی دندونش داخلش نمیره زخمش کنه. میخواستم بگم اینا مثل حیوانن، بچه‌ها رو ول میکنن به حال خودشون. دیدم حیوان از اینا بیشتر با بچه‌هاشونه. در هر صورت شما اینا رو فکر نکن مثل خودت هستی. فرح یه خانم کمونیسته، به اصطلاح خروجش از ایران ممنوع بوده. اردشیر زاهدی بعد از اینکه ماسمالیش کرده بعد دادتش به شاه، چون اردشیر زاهدی دختر شاه زنش بود، میخواست گندش بالا نیاد. بریم بیشتر تحقیق کنیم. ممنون و متشکرم. بریم سراغ آقای لادن از اندیشکده و ببینیم که کجا هستیم. اندیشکده آگاهی و شناخت، 14 روز قبل با ایشون بودیم. صدا رو هم باز کنیم، تماس برقرار بشه و من هم مثل شما بشینم و یاد بگیرم از ایشون. بله بسیار عالی، تصویرم هست،
یک لحظه من این صدا و تصویر آقای لادن رو هم به سیستممون بدم. بله، خب اینجا آقای لادن چون سیستم ما رو میدونه که اینجا دست تنها هستیم، میدونن که یک کمی باید صبور باشن. اون شعره بود به بابا طاهر گفتودن صبور باش، گفتود بابا صبوری جد آبادم رو چیز کرده. خب دوستان عزیز سلام میکنم با آقای لادن، بهشون خوش آمد میگم و ممنونم که هر از دو هفتهی وقتشون رو با من و شما میگذرونن تا من و شما یه چیزی یاد بگیریم. من به نوبه خودم خیلی یاد گرفتم، بارها برای ایشون نوشتم، نوشته های ایشون رو برای یک بار نمیتونم درک کنم، به همین خاطر برمیگردم دوباره میخونم یه چیز جدید، برمیگردم دوباره میخونم یه چیز جدید. در قسمت اول برنامه دیدید که آقای به نام فریبرز ایرانی آمد و حمله کرد و دوستان گفتن اینا رو اگنور کنید. گفتم نه، اتفاقا در رابطه با همین با آقای امیرحسین لادن خواهیم بود تا ایشون صحبت کنه و ببینیم که چه باید کرد. آقای لادن خیلی خوش آمدید، ممنونم که با ما هستید. مقاله دیروز شما میشه گفت عنوان دومش این بود که خونت را میخورم الاغ. بعد نوشته درباره واکنش سلطنت طلبها به مقاله هفته پیش شماست. مقاله دیروزتون با این جمله آغاز میشه: اینکه اشخاص با دید و هدف و برنامه دیگران به ویژه دیگر اندیشان همراه نباشند و انتقاد و مخالفت کنند نه تنها حرکتی طبیعی و عادی است، بلکه میتواند آموزنده و سازنده باشد. حالا سوال من اینه، با در نظر گرفتن تهاجم سلطنت طلبان و سیل توهین و تهمت و فحاشی و حتی تهدید، منظورتان از آموزنده و سازنده چیست؟ ضمناً من در همون قسمت اول برنامه گفتم که آقای لادن باید هم به فیسبوک یا هر وبسایتی که اینو نوشتن اطلاع بدن، هم به پلیس محلیتون گزارش کنید، چون این یه تهدیده. وقتی کسی میگه من خونت رو میخورم، این فقط یک انتقاد یا یک ناراحتی گذرا نیست، این یه تهدید. آقای لادن من ساکت میشم، شما بفرمایید. درود بر شما جناب سربی، بر بینندگان تلویزیون مردم، بر هممیهنانمون. یک اشاره بسیار جالبی دارین که من در موردش اصلا اونطوری تصور نکردم. من فقط گذاشتم پایین که آدم های کمدان و جاهل این حرفا رو میزنن. به هر حال فکر کنم که پرسشتون کاملا قابل درکه. من باورم اینه که چنانچه طرفداران پهلوی ها از نوشته انتقاد کنن، با نوشته و موضع من با دلیل و منطق مخالف باشن، نه تنها من مشکلی ندارم، میتونم یاد بگیرم، میتونم بیاموزم. چنانچه بینندگانتون به مقاله دیروز مراجعه کنن، میبینن که تمام نوشته از نزدیکان و یاران و مقامات دوران پهلوی پدر و پسر نقل و قول مستند شده. ما در این دشکده نه مدعی همه چیز دانی هستیم، بلکه کاملا آماده ایم که بیاموزیم، یعنی با اون زبان زده همه چیز را همگان دانن همراه. انتقاد و مخالفت هر دو حرکت‌های طبیعی و عادی، واکنش های طبیعی و عادی هستن. اون چیزی که طبیعی و عادی نیست یا حداقل برای شهروند نباید باشه، توهین و تهدید و تهمت و برچسب زدن به دیگرانه. یعنی به جای انتقاد از نوشته یا مخالفت با موضع، خود نگارنده رو آماج حمله شخصی قرار بدیم. از دید من این حرکت نمایانگر کمدانی، درماندگی و توهم همه چیزدانی اون شخصه، زیرا چنانچه شخص کمدان نباشد، آگاهانه و منطقی با موضع برخورد میکنه. چنانچه درمانده نباشه،
من جمله اینجا نوشتم، بخوام برای بیننده ها بخونم. چنانچه درمانده نباشه، دید و باور خودش رو ارائه میکنه که باعث جلب و جذب دیگران بشه. بالاخره چنانچه گرفتار توهم همه چیزدانی نباشه، توانایی شنیدن سخنان متفاوت یا حتی مخالف با خودش رو داره و نیازی نداره که حمله شخصی بکنه، تهمت و تائم. ببین، تنها هدف از نوشتن و گفتگومون روشنگری و انتقال دانش و بینشه. نه با شاه و پسرش ضدیتی دارم، نه اسلام ستیزم. مشکل سیستم های خداسالارن، کسانی که مدعی حکومت از طرف خدا و الله هستن، یا در زمان پهلوی حکومت موهبت الهی. مخالفت ما با دیکتاتوری چکمه و نعلنگه، با خودکامگی و حکومت فردیه، با بی ارزش شمردن مردمه. در رابطه با بت‌پرستان هم هدفمون روشنگریه، به این امید که این روشنگری چراغی باشه در تاریکی اندیشه های یک بودی. هدف نوشتار مستند مورد گفتگومون به نمایش گذاشتن واقعیت های دیروز و شفافیت حقایق می باشه، تا همیهنانمون بتونن آگاهانه انتخاب کنن و هوشمندانه گام بردارن، که همون آموختن و ساختنه که در پرسشتون بهش اشاره کردین. در مورد آموختن و ساختن میخوام یک مثال بزنم، فکر کنم همه بتونن باهاش رابطه داشته باشن. نگاه کنین به این پدیده طوفان و گردباد که اینجا بهش میگن هوریکین. دو روز پیش طوفان زتا ایالت لوئیزیانا رو هدف قرار داد. این سومین باریه که در ظرف چند ماه این ایالت بدبخت مردمش با هوریکین طرف هستن. ولی میخوام نگاه کنیم به چیزی به ما ربط داره. مردم این مناطق که با این حوادث مرتب روبرو میشن آموختن که چجوری باهاش زندگی کنن. برای مثال خانه ها و ساختمان هایی که در این منطقه نزدیک آب هستن روی سطح زمین نمی سازنشون، روی ستون های 10-15 متری می سازن. دیوارای این خونه ها ایزوله و پنجره هاشون دو لایه و جدار داره. اکثر این خونه ها و ساختمون ها مجهزن به ژنراتور مولد برق. یعنی چی؟ یعنی آموختن که چجوری باهاش زندگی کنن. هدف اندیشکده از گسترش دانش و بینش در همین راست هست که از تجربیات گذشته بیاموزیم. آموختن و ساختن. سپاسگزارم. بسیار ممنونم از شما. شما در ادامه نوشتید که باید اقرار کنم که تنها این کمدانان را مقصر نمی دانم، زیرا همان روشی را دنبال می کنند که از بت‌های اعظمشان رضا شاه و محمد رضا شاه آموختند. منظورتون اون زبانزدی رو که معروف هست به اصطلاح تو خاطر آدم زنده می کنه که پیش نماز که قوز کنه پس نماز چلقوز کنه. روش مورد نظر شما چیه و کدام است؟ و اینکه شما میگید اونها به اصطلاح کارهایی رو انجام میدن که همون رهبرانشون بت‌های خودساختهشون انجام دادن، کاملا من باهاش موافقم. و من سالها پیش اینجا به رضا پهلوی گفتم شما باید از طرفدارانتون شروع کنین، ولی هم رضا پهلوی هم افرادی مثل ترامپ اینا این افراد رو میخوان اتفاقا که یه سری شبون بیمه داشته باشن. برگردیم به سوال، روش مورد نظر شما چیست و کدام است؟ سپاسگزارم. اولا که زبان زده جالب و مناسبی رو پیش آوردین و فکر کنم همه باهاش میتونن رابطه داشته باشن، با یه تفاوت که وقتی راجع به پیش نماز صحبت میکنیم هر شهر و قصبه و منطقه پیش نماز داره، ولی تنها یه دونه شاهه، یعنی یه الگوی بزرگ و یگانه است.
چند نمونه از رفتار این الگوها رو از زبان متخصصین و اطرافیان خود پهلوی ها با هم مرور میکنیم. اولیش جان گونتر میگه که هر چیز که اندک زحمتی به او میداد یا مخالف طبعش بود نابود میکرد، میکشت، میدرید و پرت میکرد. وقتی یک رادیوی بیگانه مطلبی علیه او انتشار داد، با لگد آن را شکست. گاهی خدمتگزاران و اشخاصی را که موجب خشم و غضب او میشدند، سخت با چکمه و لگد و تعلیمی تنبیه میکرد. در آخر نتیجه گیری میکنه، میگه رضا شاه از تربیت و اصول آداب عاری بود. دومیش باز یه نفر از کسانی که با رضا شاه رابطه خیلی نزدیک داشت می نویسه رفتار رضا شاه با وزیرانش بسیار خشن و زننده و توهین آمیز بود. این بخشی که الان می خوام برای بیننده ها بخونم بهش توجه کنین، می بینین که چرا الگو هستن. می نوشته که غالبا شاه آنان را با کلماتی چون مرتیکه خر، احمق، الاغ، پدر سوخته پوفیوز، طرف خطاب قرار میداد. الگوان دیگه. ملک و شعرهای بهار که در تمام دوران رضا شاه باهاش بود و در رابطه باهاش بود و شاهد بود، یعنی هم رضا خان رو میشناخت هم بعدن رضا شاه رو، می نویسه ذاتن خودخواه، ساده‌لو، دهنبین و زود باور بود. مهدی قلی هدایت که 6 سال نخست وزیر رضا شاه بود می نویسه رضا شاه جای احمد شاه نشست، ولی تغییرات ظاهری، یعنی این جمله خود این آقاست که تو کتابش هم به کار میبره، میگه تغییرات بلواری و لاله‌زاری بود، مانند تغییر لباس و کلاه که ظاهر را عوض میکند به جای دگرگونی سیستم آموزش و پرورش که انسان را هدایت می کند. یه متخصص ایران شناس می نویسه، اسمش از البل ساتن، رژیم رضا شاه یک ضعف اساسی داشت و آن این است که از حمایت فعال اهالی کشور برخوردار نبود. در بدو کار از عناصر سرشناس آزادی خواهان با که تتمه انقلاب مشروطیت بودن سود جست و سپس آنان را با بیرحمی کامل سرکوب کرد. از نظر بسیاری از مردم، ایشون داره در پایان اینو می نویسه، از نظر بسیاری از مردم رضا شاه دست نشانده بریتانیا محسوب می شد که توسط آنها سر کار آورده شده بود و مورد حمایت آنها قرار داشت. البته رضا شاه در کشور اقدامات و اصلاحاتی در زمینه تغییر ظواهر شهرها، ساختن کاخها، مهمانخانه های سلطنتی، جاده های شوسته انجام داد. اما طبقه فقیر فقیرتر شد و ثروتمندان ثروتمندتر. شخص بعدی یک ژورنالیست انگلیسیه که مصاحبه میکنه و میاد و میره مرتب در اون زمان. اسمش از آرتور میلر، میگه که در مورد تغییرات ظاهری می نویسه وضع این کشور به زودی به حالت قدیمی خود برمیگردد، زیرا، یعنی تمام ساخته ها از بین میره، زیرا بر میزان فعالیت افسوده نشده و سطح زندگی مردم بالا نرفته، بلکه ترس و وحشت بر کشور مستولی گردیده. یه مقاله هم خودم نوشتم که عنوانش بود این پدر و پسر در نابودی خودشون نقش دارن. میخوام یه دو جمله از اونو براتون بخونم. باید با آگاهی از این واقعیت که رضا خان یک قزاق گردن کلفت بی سواد و ناآگاه بود در موردش قضاوت کرد. الگوهایش و آنچه آموخته بود در چارچوب زور و خشونت بود.
نتیجهش یک قزاق قلدر و خشن بود که چیزی جز اطاعت از مافوق، زورگویی به زیر دست و استفاده از چماق برای حل مشکلات نمی دانست. ناآگاهی و کمدانی و منافع شخصی او ایرانیان را 20 سال با کتهای بسته در اختیار شرکت نفت و انگلیسی ها گذاشت. خشونت و یک بعدیگری و سوء ظن رضاشاه باعث نابودی بهترین فرزندان کشور مانند کرنل محمد تقی خان پسیان، تیمورتاش، علی اکبر داور، سرهنگ فضل الله خان، فرخی یزدی میرزاده و این دیگه حالا لیست ادامه داره. اکثر ایرانیان با این نام ها آشنا هستند. هر کدام از این اشخاص می توانستند در دگرگونی و بهبود زندگی هممیهنانشون نقش کلیدی داشته باشند. ولی میخوام یکی از این اشخاص رو دو سه جمله در موردش بگم. اسم این شخص هست سرهنگ فضل الله خان که میدونم برای اشخاص آشنا نیست. سرهنگ فضل الله خان یک افسر تحصیل کرده میهندوس بود که عضو شورای 5 نفره نظامی بود برای نوسازی ارتش. اگه خاطرتون باشه در این مورد صحبت میکنن که رضا شاه ارتش رو نو کرد، یونیفرم کرد. این برنامه انگلیس بود که رضا شاه رو تو ایران جاسازی کنه. این آقا، این سرهنگ فضل الله خان عضو اون شورای 5 نفری میبینه که پس از جلسات و گفتگوها یه ورقه رو میارن که این امضا کنه. میبینه این ورقه میاد ارتش و افسرها رو همه رو در اختیار این فرمانده ها و افسران انگلیسی میذاره. این قرارداد رو نمیپذیره، امضا نمیکنه و جلسه رو ترک میکنه. فردای اون روز پیکر سرهنگ فضل الله خان رو در حالی که لباس نظامی رسمی به تن داره و یک اسلحه در دستش تو اتاقش پیدا میکنن. روی میز اتاقش یک نامه ای از او بود که نوشته بود: وجدان من به عنوان یک ایرانی میهندوس اجازه نمیدهد مدرکی را امضا کنم که ارتش ایران را در اختیار بیگانگان و افسران ایرانی را زیر دست آنان قرار میدهد. جلال عبدو، یک ایرانی آگاه و میهندوس، می نویسه: اگر رضا شاه به جای تشدید اختناق، خودکامگی و ایجاد محیط ترور و وحشت در ایران به آموزش و پرورش مردم و تقویت رشد سیاسی آنان می پرداخت تا بتوانند با تحولات اجتماعی در کمال آگاهی به نفع کشور روبرو شوند، ارتشی که وی با هزینه هنگفت تهیه کرده بود در سوم شهریور از هم نمی پاشید و افسرانش ارتش رو از ایران دفاع می کردن به جایی که محل مأموریت خودشون رو ترک کنن، یعنی فرار کرده بود. نمیدونم چقدر وقت داریم، ولی میخواستم چند هم در مورد محمد رضا شاه اینجا بگم. وقت داریم، نگران وقت نباشید. سپاس. غرور و تکبر و خودمحوری بیاندازه شاه همراه با تملق و چابلوسی اطرافیان باعث بی‌اعتنایی و بی‌توجهی شاه شده بود به مخالفان رژیم، از جمله ملی‌گراها که میتونستن در اون زمانی که شاه رسیده به بنبست سلطنت و خودشاه رو نجات بدن. چرا؟ چون ملیگره ها نه مخالف سلطنت بودن نه مخالف شاه، مخالف زیرپا گذاشتن قانون اساسی بودن و حکومت کردن شاه به جای سلطنت. جنون خود بزرگبینی و خودشیفتگی محمد رضا شاه کارو به جایی رسونده بود که به وزیری که داره گزارش آمار بودجه رو میده میگه خفه شو. به اون مدیر کل حزبی که خودش ساخته چون اظهار نظر کرده بود، معذرت میخوام، میگه گه خوردی.
غرور و تکبرش در حدی بود که چنانچه یک وزیر، نماینده مجلس یا امیر ارتش دستش رو نمی بوسید از کار برکنار می شد. همون غروری که باعث شد تو جلسه هیئت وزرا بگه من سرچشمه قدرت در کشور هستم، تمام مدیران باید مستقیم به خود من گزارش بده. قرار بود که شاه در کنفرانس اوپک در الجزیره شرکت کنه و علم، اسدالله علم وزیر دربار پیشنهاد کنه که اعلیحضرت یک هیئت مطلعی از اشخاصی مثل وزیر اقتصاد، رئیس بانک مرکزی، مسئول اوپک و دیگران رو با خودتون ببرید. اعلیحضرت میگه که علم مینویسه فرمودند این خرها چه فایده دارند. فراموش نکنید که این خرهایی که ایشون میگه بزرگترین مغزهای اون زمان بودن. در پایان حسین کاظم‌زاده که وزیر علوم و آموزش دوران شاه بود میگه که توی کنفرانس رامسر 1350 شاه به وزیرانش گفت شماها مانند یابو هستید، اگر رکاب بزنم خدا از جا میکنید، اگر آرام بمانم از جا حرکت نمی کنید. این پدر و پسر الگو و مراجع تقلید سلطنت طلب ها هستن. سپاسگزارم. بسیار ممنونم از شما. خانم شیدا شیرازی نوشتن درود بر شما جناب لادن گرامی. دوست ما آقای فلا با لحنی توهین‌آمیز از شما میپرسن پس دانشگاه تهران را ننه قلی ساخت. من نمیدونم اصلا دانشگاه تهران، لابد فردام این آخوندا باید ازشون ممنون باشیم که این همه دانشگاه آزاد ساختن، جاده ساختن و الی آخر. ای کاش آقای فلا که دوست خوب ما هستن کتاب شما رو میخوندن که این خدا سالاری و درماندگی، و ای کاش حاضر میشدن یه روز بیان صحبت کنن. در صورت ایشون از شما سوال کرده پس دانشگاه تهران، من خودم ماجرای تأسیس دانشگاه تهران رو خوندم، شما نظرتون چیه؟ فکر کنم که اولا با سپاس از دوستی که خانمی که فرمودین و خوشحالم که به گفتگومون توجه دارن و راجع به دانشگاه تهران فکر کنم شما بهترین پاسخو دادین. اگر جاده ساختن، دانشگاه ساختن، کارخونه ساختن دلیل مثبت و خوب یک حکومت باشه، حکومت فاسد و فاشیست ملاها صدها برابر از رضا شاه و محمد رضا شاه باید بهش بیشتر اعتبار داد. بسیار ممنونم. شما تو صحبتاتون دو بار راجع به انگلستان یا همین یونایتد کینگدم صحبت کردین. در بخش پایانی مقالتون هم اشاره دارید به نقش تبلیغات و مطبوعات و نوشتید که نشریات مزدور انگلیس و وابسته به دربار مخالفان رضاخان سردار سپه را اجنبی پرست معرفی میکردن، یعنی طرفدار انگلیس. حالا جراید انگلستان با کمال زبردستی دریافته بودن گاهی با نوشتن مقالاتی که موضوع آنها شکایت از سردار سپه بود این خیال را قوت میدهد. حالا سوال اینجاست که آیا واقعا انگلیسی ها در این حد تیزهوش و دقل بودن؟ خوشحالم که واژه دقل رو به کار بردین، برای اینکه نمیخوام فقط بهشون بگیم تیزهوش، باور نکردنیه. یعنی شما وقتی میرین در کنه اسناد میبینین که چقدر دقیق، به قول اینا بهش میگن تمرکز لیزری، یعنی دقیق دقیق همه چی رو زیر نظر دارن و نبض جامعه تو دستشونه که هر کاری که میکنن برای منافع کشورشون با موفقیت روبرو بشه. و این خیلی به نظر من مهم، و ما ایرانی ها باید در زندگیمون برای مملکتمون همینطور باشیم، یعنی دقیق و تمرکز کنیم لیزری. اینا حاضر بودن که آسمون و زمین رو به هم بدوزن و حتی اگه نیاز بود بهترین یاران و همکاران خودشون رو قربانی کنن که مقاصدشون رو اجرا کنن، پیاده کنن. فرق نمیکرد چی؟ برای این مثال نزدیکترین اشخاص یکی احمد شاه، سید ضیاء طباطبایی، نصرت الدوله، ایلهای بختیاری که سالها به اینا خدمت کرده بود، شیخ خزعل، حتی رضا شاه.
که پس از 20 سال که مأمور اجرای برنامه‌هاشون در ایران بود و ایران رو در بس در اختیارشون گذاشته بود، زمانی که مصرف مفیدش به پایان رسید انداختنش بیرون. و اما اشاره کردین به مطبوعات و تبلیغات. یک روزنامه‌نگار ایرانی در اون زمان که همه چیزها رو مطالعه می‌کرده می‌نویسه که در ایران همه امور بر محور شاه، یعنی رضا شاه، که تبلیغات دولتی او را موجودی خارق العاده، قدرتمند و شکست ناپذیر وصف می‌کرد، می‌چرخید. رسانه‌های گروهی مطابق میل خودکامه حاکم سخن پراکنی می‌کردند. فرمان‌هایی که از بالا تحمیل می‌شد مو به مو به صورت مقاله و مطالب موافق و تایید کننده منعکس می‌گردد. یک روپوش شفاف پرزرق و برق واقعیت‌های تلخ و جانگداز، فقر، گرسنگی، محرومیت از بهداشت و رفاه، احساس خفقان عمومی و نارضایی‌ها و شکایات مردم را می‌پوشاند. راجب تبلیغات یک آلمانی که زندگی نامه گوبلز نوشته میگه که جوزف گوبلز یا یوزف گوبلز، وزیر پروپاگاندای رایش سوم، کنترل کامل زندگی اجتماعی و فرهنگی ملت آلمان رو وظیفه و مسئولیت خودش میدونست. برای دستیابی به چنین هدفی کنترل تمام رسانه‌های کشور رو در دست داشت. گوبلز اهمیت نقش فیلم و قدرت تأثیرگذاریش رو در افکار عمومی و شکل دادن اذهان مردم تشخیص داده بود و ازش استفاده روزمره میکرد. من فکر کنم که همه در حال حاضر میدونن که گوبلز در کارش چقدر موفق بود، برای اینکه آلمانایی که مرتب هر روزانه کتاب میخوندن و به کتاب اهمیت میدادن، در کتاب سوزی شرکت کردن. این خب به نظر من جالبه که ببینیم در چه اندازه تبلیغات اثر میذاره. در ایران وسایل ارتباط جمعی مانند تمام اهرم‌های قدرت و ثروت در بس در اختیار رژیم محمد رضا شاه بود. تبلیغات و سانسور دست در دست با ایپوشی و فرافکنی شاه رو به خدایی میرسونه. شاه همه معترضان و مخالفان رو بجز مذهبیون سرکوب میکنه. کمونیست و مارکسیست و سوسیالیست و ملیگرها و ملی مذهبی براشون فرق نمیکرد. مذهبیون نه تنها آزادانه عمل میکردن، مانند جلسات حسینیه ارشاد، سخنرانی های علی شریعتی، غیر از این حقوق و بودجه چند میلیونی داشتن. از اون طرف دشمنی و ضدیت شاه با مصدق و آلرژیش نسبت به جبهه ملی باعث شده بود که 25 سال زندان و حصر خانگی و تبعید و سرکوب دیگه نه سازمانی باقی بذاره و نه تشکیلاتی که وقتی شاه و سلطنتش نیاز به کمک داشت بتونه نجات بده و نذاره که ایران به کجراهای گرفتار بشه. رفتار الگویی پهلوی ها پسر و پدر رو با همدیگه مروری کردیم. و اما رضا پهلوی مسئول کمدانی، خشولت جاهلانه و قلدری پدر بزرگش نیست. مسئول غرور و تکبر و جنون خودبزرگبینی پدرش که زاییده شخصیت متزلزل او بود نیست. در زمینی که میدونیم رضا پهلوی نمیتونه جلوی دهن شاه اللهیا و گمراه های یه بودی رو که از او پشتیبانی میکنن بگیره و به اونا پوزبند بزنه، ولی چنانچه به این اتحاد و اتفاقی که در پیمان نوبینش میاره پایبنده، میتونه و باید موضع خودش رو در رابطه با حملات شخصی، تهمت و توهین و تهدید و برچسب زدن مشخص کنه، شفاف کنه.
وگرنه سکوتش یه تایید ضمنیه و همه این پیام ها و پیمان ها پوچ و بیهوده و بیپایه میشن. و اون ماشین تبلیغاتی هم که الان داره سعی میکنه، یعنی منظورم مثلث آمریکا، اسرائیل و عربستانه که میخوان آلترنتیو از اون بسازن، از رضا پهلوی بسازن، به جایی نمیرسه. این مثلث آلترنتیو ساز با داره همون روش گوبلز رو به کار میبره، یعنی از تلویزیون و فیلم و ویدیو توی اون تلویزیون مناطو توی ایران اینترنشنال و صدها شبکه اجتماعی دیگه، هزار مزبگیر دارن روزی 24 ساعت هفته 7 روز برای علم کردن رضا پهلوی و دوباره سازی سلطنت حرکت میکنن. نمیشه تأثیرگذاری این دستگاه عظیم تبلیغاتی رو برای شکل دادن افکار ایرانیان دست کم گرفت، مگر اینکه سرنوشت ملتمون و میهنمون برامون بی اهمیت باشه، بنابراین میتونیم بی تفاوت باشیم. دو سه تا خط اینجا هست فکر کنم در پایان جالب باشه. پرویز راجی، آخرین سفیر شاه در لندن، میگه که یکی از ضایعات رژیم صدمه دیدن غرور ملی ما بوده. شاه و همه کسانی که شبیه من، خودشو میگه، در اردوگاه شاه قرار دارن، چگونه میتوانیم مدعی داشتن غرور ملی باشیم در حالی که با عجز و لابه از کشورهای غربی تقاضای حمایت میکنیم؟ در رژیمی که وابستگی کامل به غرب ارکان اصلی موجودیتش رو تشکیل میدهد، ما اعتقاد خارج از اندازه به قدرت و توانایی متحدین اروپایی و آمریکایی خود داریم. فکر میکنیم آنها هر لحظه که بخواهند میتوانند با تکان دادن چوب دستی جادویی خود همه چیز را به میل خیش برگردانند. لذا اینطور به خود میقبولانیم که هرچه در ایران اتفاق میافتد در لندن و واشنگتن نقش بسته. در تأیید، خیلی جالب، در تأیید این گفته ها خود شاه پس از انقلاب با تعجب میگه من نمیفهمم چرا آمریکایی ها علیه من قد علم کردن، در حالی که به این جمله توجه، این تو گیومست، در حالی که من هرچه آنها گفتن قبول کردم. و اما از دید من اقرار شاه نوشته پرویز راجی باید یه اعلام خطری باشه برای هم میهنانی که چش دوختن به دخالت بیگانه. سپاسگزارم. ممنونم از شما. خانم شیدا شیرازی نوشتن انگلیسی ها از طریق فرهنگ کشورها مردم را غارت میکنن. خب کار درستی هم هست، یعنی باید اول شناخت داشته باشن. من خیلی خندیدم و این کلمه پوزبندی که شما استفاده کردید یا مازل مال اینجا میبندن، امیدواریم یه روزی واقعا به فکر استفاده ازش بر بیان. در صورت ممنون و متشکرم از شما، امیدوارم که برنامه آینده تکلیف انتخابات آمریکا هم معلوم شده باشه و در روزهای بهتری با شما باشیم. خیلی ممنون که با ما بودید، برای شما بهترین ها رو آرزو میکنم. سپاسگزارم و با درود به تمام بیننده ها و همیهنان. ممنون. دوستان عزیز، با آقای امیر حسین لادن بودیم. اگر مایل باشید با ایشون تماس بگیرید، میتونید از این طرق، اولا وبسایتشون هست اندیشه.net، شماره تلفن واتساپ که برای اونایی که مخصوصا ایران هستن مجانی میتونن تماس بگیرن 201-321-295-4796، ایمیلشون هست andishkade@outlook.com و با فارسی هم اگه تو گوگل تایپ کنید اندیشکده آگاهی و شناخت، حتما فیلم های ایشون، ویدیو های ایشون، به اصطلاح جلساتی که داشتن و اینها همه رو میتونید ببینید و تماشا کنید. و اگر مشکلی در راه تماس بود، میتونید با شماره تلفن 202-695-2573 از طریق تکس یا پیام تماس بگیرید تا ترتیب تماس داده شود. از اینکه با ما بودید ممنون و متشکرم. تلویزیون مردم به دیگران هم معرفی کنید و برنامه ها رو
پی میگیریم و من امیدوارم بر برنامه آینده که حتما بعد از سه شنبه سوم نوامبر خواهد بود روزهای بهتری باشه و آمریکا، میدونم آقای بایدن هم اشتباهات زیادی داشته، سیاستمدار است، سیاستمداری که 40 و چند سال داره این کار رو انجام میده، ولی یادتون باشه همیشه شما در انتخابات بین بد و بدتر دارید انتخاب میکنید و حتی اگه فکر میکنید جو بایدن بد هست، بد رو باید انتخاب کنید و بدتر رو بذارید بره فلوریدا و خوش باشه. خود آمریکایی‌ها یک مثالی دارن، زبان زدی دارن که میگه شما به دنبال چیز عالی اون چیز خوب رو هم قربانی نکن، فدا نکن. بازم از شما ممنونم که با ما بودید و آخر هفته خوبی براتون آرزو میکنم. روز و روزگار بر شما خوش.